بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. باز هم با قسمت دیگری از برنامه حجت بی حجت در خدمت شما عزیزان هستیم که در این برنامه در خدمت حضرت مولانا عبدالقدوس دهقان به بررسی روایات کتاب الحجه در اصول کافی، کتابی که صحیح ترین کتاب و موثق ترین کتاب و یکی از کتاب‌های معتبر مذهب شیعه اثناعشری است. در کتاب ریاض العلماء، دوستان عزیز اگر این صفحه رو نشون بدن، در اینجا صاحب این کتاب میگه که و اقول لا شک ان الکافی من احسن الکتب الحدیث و اوثقها. این اعتراف یکی از علمای شیعه است که در کتاب ریاض العلماء و حیاض الفضلاء این مطلب رو آورده که کتاب اصول کافی از بهترین کتب و از جمله موثق ترین کتاب‌های شیعیان است. همچنین در روایت دیگری که در اینجا هست، در ترجمه فارسی اصول کافی، در اینجا میگن که علما از این کتاب تجلیل میکردن. جناب محدث صادق فرزند مرحوم شیخ عباس قمی میفرماید که هر وقت چشمهای پدرم درد میکرد کتاب کافی را میبوسید و بر دیدگانش میکشید تا درد آن بهبود یابد. این کتاب میشه گفت که مهمترین کتابی است که شیعیان دارند و از این کتاب به عنوان صحیح ترین کتاب، موثق ترین کتاب بعد از قرآن کریم در نزد شیعیان اثناعشری یاد میشه که ما بارها در این برنامه در این مورد صحبت کردیم. کلیپ هایی، صفحاتی از کتب شیعه نشون دادیم که حتی در مقدمه کتاب اصول کافی میگن که این کتاب به خدمت امام زمان رسیده و ایشان گفتن که الکافی کافن لشیعتنا. اما این کتاب بسیار مهم، این کتاب حدیثی که بعد از قرآن کریم صحیح ترین کتاب شیعیان هست، موثق ترین کتاب است، از جمله بهترین کتاب است، یکی از بزرگترین شاهکارهایی که این کتاب دارد اثبات تحریف قرآن کریم است. همانطوری که بارها گفتیم شیعیان رافضی اثناعشری و علمای این مذهب برای نابودی اسلام، برای نابودی قرآن کریم، برای نابودی دین محمد مصطفی و دین اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از هیچ کوشش دریغ نکردند. یکی از این کوشش ها همین اثبات تحریف قرآن کریم در نزد ثقة الاسلام محمد ابن یعقوب کلینی صاحب کتاب کافی است. من خدمت شما بزرگواران روایتی را که در این کتاب وجود دارد و در آن تحریف قرآن کریم را ثابت می کند نشون میدم که این روایت یکی از روایات صحیح این کتاب هست. دوستان عزیز اگر لطف بکنن این روایت رو نشون بدن. این کتاب اصول کافی، اینم شناسنامه کتاب و اینم روایت که میگه ان القرآن الذي جاء به جبرائیل علیه السلام الی محمد صلی الله علیه و آله و سلم 17,000 آیه. از امام صادق به دروغ به امام صادق این تهمت رو میزنن که راستی قرآنی که جبرئیل برای محمد آورده است 17,000 آیه بوده. همین روایت اثبات تحریف قرآن کریم رو در کتاب مرآت العقول فی شرح اخبار آل رسول که از مجلسی هست، در این کتاب در جلد 12، اینم در ایران چاپ شده، آدرس ناشرش تهران، بازار سلطانی، دارالکتب الاسلامیه. در اینجا در جلد 12 صفحه 525 در اینجا میگه که این روایتی که اثبات تحریف قرآن کریم هست، الحدیث
الثامن والعشرون حدیث 28 موثق. این حدیث موثق است. ببینید که در کتاب مرآة العقول علامه مجلسی میاد این حدیث رو از بین احادیث کافی در این باب میاد میگه که این حدیث موثق است. یعنی هم کلینی و هم مجلسی اعتقاد به تحریف قرآن کریم دارند و معتقد هستند که بیش از 10,000 آیه از قرآن کریم افتاده و توسط اصحاب پیامبر علیاذ بالله تحریف شده است. ما در این برنامه از صحیح ترین کتاب و بزرگترین کتاب شیعه که کتاب اصول کافی است خواستیم مهمترین رکن این مذهب که امامت هست رو ثابت بکنیم و مهمترین موضوعی که در دین شیعه از همه ارکان اسلام بیشتر بهش اهمیت داده شده، همانطوری که میگن که و ما نودیه مثل ما نودیه بالولایه، همان گونه که به ولایت یا امامت در دین شیعه ندا داده شده و اهمیت داده شده، به هیچ موضوع دیگه حتی به نماز و روزه و زکات و حج اهمیت داده نشده. خواستیم این موضوع رو بررسی کنیم، رفتیم سراغ صحیح ترین کتاب، بزرگترین عالم شیعه، کتاب کافی، در بابی که در این باب میاد باب الاشاره و النص، باب الاشاره و النص علی امیر المؤمنین علی علیه السلام. متاسفانه یا خوشبختانه ما در این باب روایاتی که اومده بررسی کردیم. اولین روایت رو که در 2 هفته قبل ما در موردش صحبت کردیم روایتی بود که صحیح ترین روایت این باب است بنابر اصولی که کلینی این کتاب رو نوشته. اولین حدیث صحیح ترین حدیث است. در اولین حدیث به جای اینکه کلینی بیاد امامت علی ابن ابی طالب رو ثابت بکنه، نص و الاشاره به امیر المؤمنین رو ثابت بکنه، اومده بود تحریف قرآن کریم رو ثابت کرده بود و این تهمت رو به یاران رسول الله زده که اونها به خاطر نام علی قرآن رو چیکار کردن؟ تحریف کردن. و روایات بعدی هم حال بهتری از روایت اولی نداره، پر از تناقضات و جالب است که خود همین مجلسی که میاد حدیث تحریف قرآن رو موثق اعلان میکنه، در این باب که میاد همه این احادیث رو مجهول و دروغ و ضعیف و درب و داغون معرفی میکنه برای خوانندگان این کتاب. با ادامه همین بحث در خدمت حضرت مولانا عبدالقدوس دهقان هستیم. جناب استاد، من در خدمت شما درس پس دادم. خوش آمدید به برنامه خودتون. السلام علیکم و رحمت الله. الحمد لله رب العالمین و العاقبة للمتقین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. من در آغاز یکی دیگر از برنامه‌های حجت بی حجت خدمت شما جناب آقای انصاری و همچنین شما بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و امیدوار هستم و دعا میکنم که الله متعال آنچه را که مایه رضایتش هست و حق و حقیقت عند الله هست آن را به ما نشان بدهد و ما را عامل و رهرو این راه حق و حقیقت قرار بدهد. آمین. جناب استاد، باب الاشاره و النص علی امیر المؤمنین، بعضی از روایت های این باب رو در هفته‌ای که گذشت مورد بررسی قرار دادیم. همونطوری که اشاره کردم علامه مجلسی دیگه جایی نذاشته که ما بیشتر بیایم در مورد روایات این باب صحبت بکنیم. یعنی مهمترین امام علی ابن ابی طالب است، مهمترین موضوع امامت ائمه است، مهمترین کتاب اصول کافی است، مهمترین عالم در نزد شیعه محمد ابن یعقوب کلینی است که در زمان امام زمان میزیسته. در این کتاب بابی آورده که باب الاشاره و النص علی امیر المؤمنین، خواسته که امامت علی رو ثابت بکنه. دیدیم که این باب همش تناقضات و دروغ‌ها و تهمت‌ها و اثبات تحریف قرآن و که حتی مجلسی خودشون مجبور شده که روایات این کتاب رو مجهول و ضعیف و در و داغون بگه. اگر مطلبی بازم دوست داری در مورد این باب بگیم یا بریم سراغ باب بعدی؟ همون گونه که ما قبلا اشاره کردیم این باب رو بررسی کردیم. ابوابی رو که خود آقای مجلسی اعتراف کرده که روایاتش ضعیف هستند، مجهول هستند، روایات صحیحی در اون باب وجود نداره، در واقع کار ما رو راحت تر کرده. البته به شرطی که علما و مراجع شیعه قبول داشته باشند که حدیث بر چند قسم تقسیم میشه، حدیث صحیح داشته باشند یا حدیث ضعیف و حسن و بقیه اقسام داشته باشند. اگر نه حرفشون این است که تمام روایات اصول کافی و کتب دیگرشون صحیح هست که حرف جداگانه هست و مطلب دیگر که در این زمینه باید پرداخت. اما امروزه آنچه تبلیغ میکنند مدعی هستند که روایات ما روایات صحیحی هست، ما روایات صحیحی داریم، روایات ضعیف رو ما بر
عمل نمی کنیم بر اونها و بر این معیار ما اومدیم کتاب اصول کافی رو انتخاب کردیم و اقوال خود ائمه مذهب، حدیث شناسان مذهب شیعه مانند آقای مجلسی، نظرشون رو درباره این روایت ما بیان کردیم و در باب اشاره و نصب بر امیرالمومنین حتی یک روایت صحیح هم بنابر آنچه که آقای مجلسی تشخیص داده بودند در این کتاب و در این باب ذکر نشده و خود این روایات را به صورت برخی از کلیاتش را مطالبی رو که در این باب ذکر شده بود من جمله تحریف قرآن و برخی دیگر مطالبی که آمده بود، ما به صورت کلی این مطالب را در 2-3 جلسه قبل مطرح کردیم. تناقضات و خرافات دیگری باز هم در این کتاب هست که چه بسا یعنی شایسته این نباشد که ما بیشتر از این وقت بگذاریم برای این باب، آن هم با توجه به این که خود مجلسی اعتراف کرده که حتی یک روایت صحیح در این باب وجود ندارد. روش ما در این کتاب و در این بررسی این است در مواردی که آقای مجلسی آمده و ادعا کرده که این روایت صحیح است، ما اون روایت را بررسی سندی میکنیم بر اساس مبانی شیعه و اصولی که در باب حدیث وضع کردن، با اون اصول میایم این روایات را و این سند را میسنجیم. اما در مواردی که خودشون اعتراف به ضعف این روایات دارند یا مجهول بودن این روایت است، دیگه کار ما را ساده کردن. ما بیشتر از این دیگه وقتمون رو بر این ابواب و تلف کردن فرصت برای این ابواب رو ما انشالله وقت نمیگذاریم. جزاکم الله خیر. حتی اون روایاتی هم که ادعا میکنن که روایات صحیح هست، هیچ گونه معیاری برای تشخیص حدیث صحیح و ضعیف در نزد اینها وجود نداره. حتی همین تصحیح و تضعیف علامه مجلسی هم خیلی از علمای شیعه قبول ندارن، بنابر هوا و هوس خودشون هر جا که دوست داشتن تصحیح میکنن و هر جا که دوست داشتن حدیث رو ضعیف میپندارن. خب جناب استاد، بریم سراغ امام بعدی، حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما که یکی از سرداران و سروران اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستند. اگر خیلی مختصر در مورد جایگاه این امام بزرگوار از دید اهل سنت صحبت بکنیم، چون خیلی از بینندگانی که این برنامه رو میبینن این احساس رو شاید داشته باشن که ما خدای نکرده برای تنقیص شخصیت این بزرگواران این مطالب رو بیان میکنیم. اگر جایگاهشون در نزد اهل سنت خیلی کوتاه و مختصر صحبت بکنیم، بعد بریم سراغ این که چه توهین ها و اهانت هایی به این شخصیت بزرگ در مورد اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و به تعبیر ایشون که ریحانه های رسول الله صلی الله علیه و سلم، گل های خوشبوی رسول الله صلی الله علیه و سلم از دنیا حسن و حسین بودند. فضایل حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما در کنار فضایل پدر و مادرشون در تمامی کتب اهل سنت و الجماعت کتاب‌های حدیثیشون وجود داره. ابوابی رو برای بیان فضایل و مناقب اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم از حضرت فاطمه و علی گرفته تا حسن و حسین و بقیه خویشاوندان رسول الله صلی الله علیه و سلم این فضایل هست و فضایل بسیار زیاد و متنوع هست که در هر یک از کتب سته اهل سنت و الجماعت که نگاه بکنی یک بابی هست مخصوص فضایل اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و در ضمن آن فضایل حسن، حسین و مادر و پدرشون یعنی فاطمه زهرا و سیدنا علی رضی الله تعالی عنهم که ما معتقد هستیم که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه و برادرشون و پدر و مادرشون برترین اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و هیچ کسی رو ما سنی نمیدانیم مگر این که محبت داشته باشد با علی، با فاطمه، با حسن و حسین رضی الله تعالی عنهم اجمعین. و دیدگاهی که اهل سنت و الجماعت دارند درباره اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یک دیدگاه متعادل و میانه هست در میان روافض و در میان نواصب و خوارجی که در اون زمان وجود داشتند. اهل سنت و الجماعت برخلاف نواصب اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را دوست می‌دارند و محبتشون را جز ایمان خودشون می‌دانند و برخلاف روافض در زمینه فضائلی که دارند و واقعیت هایی که وجود داره هیچ گونه افراط و تفریطی رو هم ندارند و آن گونه که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه بارها تکرار کردند که در مورد من و اهل بیت من در واقع دو گروه هلاک می شوند، کسانی که افراط دارند و کسانی که تفریط می کنند. اهل سنت و الجماعت الحمدلله در این زمینه نه اهل افراط هستند و نه اهل تفریط و این من بارها عرض کردم که دوست داشتن حسن و حسین جز
ایمان اهل سنت و الجماعت هست. این به هیچ عنوان که وقتی که ما این روایات رو بررسی میکنیم این نشان یک نوع منقصه‌ای و بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، بلکه بیان بی اساس بودن عقیده شیعه هست که اعتقادی که شیعه درباره اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و 10-11 نفر از فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم دارند، ما میخوایم اینو بیان بکنیم از کتاب‌های شیعه که این اعتقاد امامت منصوصشون هیچ گونه اصلی در قرآن و حدیث رو ندارد. و من این نکته رو قبلا هم در یکی از جلسات یاد دهانی کردم که متاسفانه دشمنان اسلام، روافض، کسانی که پیروان عبدالله ابن سبی یهودی بودن، اومدن تحریف قرآن را با امامت اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم گره زدن. یعنی همان راویانی که آمدن تحریف قرآن رو برای شیعه نقل کردن در کتابهاشون فراوان هست، هزاران روایت در این زمینه دارند که این قرآن اصلی نیست، کم و کاستی و زیادتی در این رخ داده. همین افراد اومدند و امامت منصوصه علی و فرزندانش رو برای ما نقل کردند. یعنی این که شیعه از دو گزینه یکی رو باید انتخاب بکنند، یا این که اهل بیت رو قبول بکند به عنوان امامت و اگر اهل بیت رو به عنوان امام منصوص من جانب الله و بر اساس روایاتی که این روافض نقل کردند قبول بکنند، لازمش این است که تحریف قرآن رو هم باید قبول بکنند. و این متاسفانه یکی از ترفندها و حربه هایی است که دشمنان اسلام در واقع در پیش گرفتند برای از بین بردن اسلام در قالب خود اصل قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم و اهل بیت و صحابه ایشون که در واقع اومدن به این طریق اسلام رو بزنند و از بین ببرند. و جالب اینجا است که روافضی که ادعا میکنند که دوستدار اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم هستند، اهانت هایی که در قالب احترام و در قالب بیان فضیلت و مناقب یا معجزه برایشون بیان کردند، خود این روافض اهانت هایی رو که در این قالب به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم روا داشتند، این چنین اهانت ها رو ما حتی از نواصب و خوارج هم در طول تاریخ اسلام این سابقه نداره و ما چنین چیزی رو سراغ نداریم که من همیشه سعی کردم در هر برنامه یک گوشه از این بی احترامی ها و بی حرمتی ها و اهانت هایی را که به نام محبت به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم شده بیان بکنم و در این جلسه و جلسات بعد هم ان شاء الله مطالبی در این زمینه بیان خواهم کرد. جزاکم الله خیر. برای بینندگان عزیز و گرامی، ما در تایید صحبت‌های حضرت استاد به باب مناقب حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما سری میزنیم در کتاب صحیح بخاری. دوستان عزیزمون در اتاق فرمان احمد آقا اگر این تصویر رو لطف بکنن، این باب مناقب حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما هست در کتاب صحیح بخاری، صحیح ترین کتاب حدیث در نزد اهل سنت، و روایات فراوانی در این کتاب وجود داره که دال بر فضیلت اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و خاصتا علی ابن ابی طالب و حسن و حسین رضی الله تعالی عنهم اجمعین داره. در این حدیث به طور مثال رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که ابنی هذا سید، این پسرم سید است، که منظور حسن ابن علی هست، و لعل الله ان یصلح به بین فئتین من المسلمین، و امیدوارم که الله سبحانه و تعالی به واسطه او صلحی رو برقرار بکنه بین دو گروه از مسلمانان. و روایت دیگری هم هست، اللهم انی احبهما فاحببهما، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که پروردگارا من حسن و حسین رو دوست دارم، تو هم اینها را دوست بدار. و همچنین روایتی که از ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه که وقتی که حسن ابن علی با پدر بزرگوارش با علی ابن ابی طالب در حرکت بود، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمودند که به ابی شبیهم به نبی لیس شبیهم به علی، قسم میخورم که شبیه به پیامبر است و شبیه به علی نیست، که این نشانگر فضیلت والای این صحابی جلیل و اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. با هم میان برنامه خیلی کوتاه میبینیم و بعد از اون اشاره میپردازیم به باب الاشاره و النص علی حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما. با ما همراه باشید. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم
وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم پیامبر نسبت به مؤمنان از خودشان سزاوارتر است و همسرانش مادران مؤمنانند. أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. آیا الله برای بنده اش کافی و کارساز نیست و آنان تو را از غیر الله می ترسانند و هر کس که الله گمراهش کند هیچ هدایتگری ندارد. بله بینندگان عزیز و گرامی، با برنامه حجت بی حجت در خدمت شما سروران گرامی هستیم و باب الاشاره و النص علی حسن ابن علی علیه السلام در کتاب اصول کافی، یکی از کتاب‌های معتبر در مذهب شیعه. جناب استاد در خدمت شما هست. باب مولد سیدنا علی رضی الله تعالی عنه که باب مولد الحسن ابن علی رضی الله تعالی عنه است که در این باب رو با این عنوان منعقد کرده و نامگذاری کرده. ما داب بر این بوده که قبل از بررسی باب اشاره و نص بر امامت بیایم باب مولد این ائمه رو در اصول کافی بررسی بکنیم تا ببینیم چه مسائلی رو و مطالبی رو در این زمینه در مورد اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کرده. قبل از اینکه به این باب بپردازیم، مطالبی واقعا جای تأمل داره. همون گونه که من قبلا هم عرض کردم، یک نوع بی حرمتی هست منتها در قالب ادعای محبت با اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. در مورد خود ولادت ایشون در این باب ابتدا آورده و گفته که حسن ابن علی رضی الله عنه در فلان در ماه رمضان و سال بدر به دنیا آمدن، سال دوم هجری، و در برخی از روایات سال سوم، و مطالبی رو در مورد ولادت سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه بیان کرده. اما مواردی که جای تأمل داره در این زمینه، در کنار این اومدن خود این ولادت را یک منفذی قرار دادن برای یک نوع بی‌حرمتی به مادر سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه و همچنین به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. خود همین آقای کلینی در همین کتاب خودش در باب مولد زهرا یک روایتی رو آورده که در باب دیگر چند صفحه بعد نقض همین مورد هست و تمام اینها دلیل بر این هست که آشفتگی در این جعل روایات و جعل احادیث و عدم تثبت، بلکه هر یکی با گمان خودش و با فکر خودش یک سری خرافاتی رو جعل کردن و به خورد مردم دادن.
ایشون میاد در باب مولد زهرا در روایت دوم ادعایی رو میکند و این روایت رو هم آقای مجلسی در مرات العقول جلد 5 صفحه 315 هم گفته که این روایت صحیح است. در این روایت که محمد ابن یحیی اینو روایت کرده، اگر دوستان اینو نمایش بدن خدمت بینندگان عزیز، در این روایت که روایت دوم هست، محمد ابن یحیی از امرکی ابن علی عن علي بن جعفر عن أخيه عن أبي الحسن عليه السلام قال إن فاطمة عليها السلام صديقة شهيدة وإن بنات الأنبياء لا يطمثن. گفتند که فاطمه رضی الله تعالی عنها صدیقه هست و شهیده هست و از دیدگاه ما هم حضرت فاطمه زهرا مقامش از مقام شهدا بالاتر هست. ایشون صدیقه هستند، جز در واقع مقام صدیقیت رسیدن و مطلبی که در اینجا اشاره کرده این است که و این بنات الانبیاء لا یطمثن، که فرزندان و دختران انبیا دچار عادت ماهیانه نمیشوند. درست. این در واقع خود این مطلب رو باز کردن، بحث کردن در این مورد، در مورد فاطمه زهرا و دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم، این خودش که میدونیم که هیچ گونه واقعیتی رو نداره. جعل حدیث اونم در چنین موارد واقعا نشان بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. اما من میخوام که این مطلب رو که من اینجا ذکرش کردم، منظوری نیست که خود این مطلب رو من در اینجا ذکر بکنم که دختران پیامبران و من جمله فاطمه زهرا دچار چنین عادت ماهیانه نمی شدن. خود آقای کلینی این روایت رو در اینجا آوردن. چند صفحه بعدش این روایت در صفحه 485 هست. چند صفحه بعدش می بینیم که خلاف این رو یک مطلب دیگر رو ذکر می کنند که در تناقض با این مطلب هست. به طور مثال در صفحه 464 چند صفحه بعدش از 458 هست، در صفحه 464 یک مطلب دیگری رو می آورد در این باب مورد حسین رضی الله تعالی عنه و روایت دوم هست. در اینجا از ابی عبدالله نقل کردند قال کان بین الحسن و الحسین طهر، در میان حسن و حسین یک طهری، یک پاکی فقط بوده بس. و کان بینهما فی المیلاد 6 اشهر و 10، در میان حسن و حسین فقط به عنوان یک طهری. و طهر ما میدونیم که خود این روایت با روایت قبلی متناقضه. روایت قبلی میگفت که دختران انبیا و من جمله فاطمه زهرا دچار عادت ماهیانه نمیشوند. طهر وقتی که میگن یعنی یک مدت زمان پاکی که زن پاک هست در میان دو تا عادت ماهیانه. این مدت رو بهش تعبیر میکنند از به طهر. پس زمانی که ایشون اصلا دچار عادت ماهیانه نمی شدن، چگونه شما اومدید ادعا میکنید که در میان ولادت حسن و در بارداری به سیدنا حسین رضی الله تعالی فقط یک طهر وجود داشته؟ این دلیل بر تناقض است و جالب اینجا هست که این روایت رو هم صحیح گفته در جلد 5 صفحه 362. هر دو تا روایت صحیح هستند. در یک روایت اومده که دختران پیامبران هیچ وقت دچار عادت ماهیانه نمیشوند و در روایت دوم اومده که فاصله در میان ولادت و زایمان به حسن و بارداری به حسین رضی الله تعالی یک طهر بوده، یعنی به اندازه‌ای که زن در میان دو تا قاعدگی در واقع پاک می شود. این خودش دلیل بر این است که این روایات جعلی هست و جالب اینجاست که در این زمینه اومدند و خود آقای مجلسی در کتاب بحارالانوار اینو آمده توجیه کرده که منظور به اندازه یک طهر هست. به اندازه یک طهر هم گفته مثلا 10 روزی که در این زمینه باشه. خود این یک نشانی از بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. و با توجه به این که مثلا در میان ولادت سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه و ولادت حسین رضی الله تعالی عنه 6 ماه بیشتر نباشه و کان بینهما فی المیلاد 6 اشهر و 10، صرفا در میان ولادت هر دو تاشون 6 ماه بیشتر فاصله نبوده. که خود این مطلب رو مثلا آقای مجلسی در کتاب خودش یک تناقضاتی رو داره. در ابتدا یک بابی میاره که 10 ماه و 20 روز بوده و خود همین مطلب رو باز میاره که نه 6 ماه بوده بعد از چند صفحه، که تمام این تناقضات دلیل بر بطلان این مطالب است. و مطلب دیگری که در اینجا آوردند و بی‌حرمتی کردند به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها این است که معتقد هستند که حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما و همچنین تمام ائمه، نه تنها حسن و حسین، تمام ائمه از راه طبیعی به دنیا نمیاند. از راه طبیعی به دنیا نمیان و اینم توجیهش کردن به چگونه؟ توجیهش این هست زیرا که راه طبیعی راه نجاسات هست.
و چون که ائمه پاک هستند پس بنابراین به هیچ عنوان آلوده به نجاست نمیشوند. بدین خاطر و به این علت میبینیم که فرزندان ائمه یعنی اونهایی که امام میشوند از راه طبیعی به دنیا نمیان بلکه از راه مادرانشون به دنیا میان. در این زمینه روایت متعددی رو دارند و من جمله یکی از این روایاتی رو که ادعا کردند آقای مجلسی در کتاب بحار الانوار اینو ذکر کرده. کتاب بحار الانوار هست و جلد 43 این باب هست و روایت 34 این بابی که در اینجا منعقد کرده اگر دوستان نمایش بدن در تاریخ الامامین الهمامین الحسن و الحسین و این باب در آخر صفحه در اینجا شماره 34 هست عیون المرتضی از عیون معجزات مرتضی روی ان فاطمه ولدت الحسن و الحسین من فخذها الایسر که حسن و حسین رو از پای چپ خودشون در واقع به دنیا آوردند. این مطلب هست در یک جای دیگه اومده که یکی از پای راست بوده و دیگری از پای چپ به دنیا آمدن و در روایت دیگری دارند که تمامی ائمه در واقع از ران پاهای مادرانشون متولد میشوند از راه طبیعی متولد نمیشوند. تمام این مطالبی هست که نشانگر بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و به مادرانشون است و این مطلب را میرسونه که بزرگان شیعه راویان شیعه هیچ گونه ابایی نداشتند بیاند یک نوع فضیلت دروغینی رو فضیلت و مکرمتی رو که اصلا تضاد با نوع بشر هست با ساختار جسمانی بشر هست بیاند یک چنین چیزی رو جلب کنند و تهمت و افترا ببندند بر اهل بیت رسول الله بر دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم و جالب اینجا است که یک روایتی دارند که سیدنا علی رضی الله تعالی یک زنی رو که در میان خطبه به ایشون یک چیزی رو گفته بود به اونجا یک ایرادی از این زن میگیره که ای فلان زن یک الفاظ رکیکی داره که مانند فقیه زنا تو میگوید که دچار عادت ماهیانه نمیشوی در اونجا به عنوان یک فحش و یک عیب هست ذکر میکنن اما در اینجا محبان اهل بیت اومدند و اینو به عنوان یک منقبت برای فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها اینو ذکر کردن. در اصل همون توهین به حضرت فاطمه است خب تا از طریق دیگری قطعا این یک نوع توهینی هست به حضرت فاطمه زهرا و به فرزندانش سیدنا حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما و همچنین به خود حضرت علی رضی الله تعالی عنه. این یک مطلب هست و در این زمینه وقتی که ما نگاه میکنیم تمامی این مطالب به یک گونه بی‌حرمتی به حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما ذکر محسوب میشود. من جمله یکی از مواردی که بی‌حرمتی به حسن و حسین هست و واقعا منحصر به فرد هست شیعه این رو روایت کرده درباره این است که حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما گوشواره داشتن در گوشهای خودشون یعنی مانند دخترانی که الان ما میبینیم که گوشواره در گوششون هست در گوش حسن و حسین هم رسول الله صلی الله علیه و سلم گوشواره رو خودشون گوشاشون رو سوراخ کرده بودن. این روایت در کتاب بحار الانوار جلد 43 صفحه 257 هست. این روایت رو اگر دوستان اینو نمایش بدن جلد 43 هست در اینجا این جلد 43 صفحه 254 و این پایین جلد 43 صفحه 257 هست و این روایت واقعا روایت جالبی هست. در اینجا علامت کا زده و احتمالاً از اصول کافی هست کتاب یا فروع کافی از علی عن ابیه علی ابن ابراهیم از پدرش این روایت کرده الی آخر تا این سندش میگه سألت ابو الحسن الرضا من از امام رضا سوال کردم ان التهنئه بالولد متى که کسی رو اگر که الله متعال فرزندی عنایت کرد چه زمانی با بهش تبریک بگوییم فقال اما انه لما ولد الحسن بن علی هبط جبرئیل علی النبی صلی الله علیه وسلم بالتهنئه فی اليوم السابع زمانی که حسن به دنیا اومد حضرت جبرئیل روز هفتم برای تبریک گفتن اومد امره ان یسمیه جبرئیل بهش دستور داد که نام ببند نامی بگذار بر حسن و یکنیه و کنیه براش اعلام بکنه و یحلق رأسه سرش را بتراشد و یعق عنه و عقیقه بدهد از اون و یثقب اذنه جبرئیل اومد دستور داد به رسول الله که گوش حسن را سوراخ بکن من گوشای دختران رو که سوراخ میکنن و كذلك كان حين ولد الحسین زمانی که حسین به دنیا اومد هم این اتفاق افتاد یعنی جبرئیل اومد و بهش دستور داد گوش حسین رو هم سوراخ بکن مانند گوش دختران اتاه فی اليوم السابع فامره بمثل ذلك روز هفتم بازم اومد در هنگام ولادت سیدنا حسین و همین دستوری رو که برای حسن داده بود همین دستور رو برای حسین هم به رسول الله صلی الله علیه و سلم داد و در ادامه میگه و کان لهما ذؤابتان فی القرن الایسر حسن و حسین دو تا گیسو داشتن در یک طرف سرشون
در قرن الایسر یعنی سمت چپ سرشون 2 تا گیسو داشتن مانند گیسوهای دختران، اونم در یک طرف نه در 2 طرف باشن، در یک طرف 2 گیسو بوده. و کان الثقب، این باز جالب تر است، این توضیحاتی که میده جالب تر است که سوراخی که در گوش راست بوده متفاوت از سوراخی هست که در گوش چپ بوده، یعنی یک نوع تشویه خلقه هست در واقع. من تا اینو اعلام کرده، این در کتب تاریخی و در واقعیتی که موجود بوده چون این چیزی اتفاق نیفتاده. میاد و کان الثقب فی الاذن الیمنى فی شحمة الاذن، گوشت راستشون رو در لاله گوش سوراخ کردند. گوش راست لالهشون رو سوراخ کردند. فی الاذن الیمنى فی شحمة الاذن و فی الیسرى فی اعلی الاذن، گوش چپشون بالای گوشون، قسمت بالای گوشون رسول الله صلی الله علیه و سلم سوراخ کرد. فالقرط فی الیمنى، گوشوارهشون در گوش راستشون بود. و شنف فی الیسرى، یک چیز دیگر هم میگه در گوش میکوستن، اون قسمت بالای بود، یعنی گوش راستشون گوشواره بود و گوش چپشون اونم در بالای قسمت گوش یک چیز دیگری رو رسول الله صلی الله علیه و سلم آویزان کرده بود. و قد روی ان النبی صلی الله علیه و سلم ترک لهما ذؤابتین فی وسط الراس و هو اصح من القرن. میگه روایت دیگر هست که این 2 تا گیسویی که داشتن در وسط سرشون بوده و این روایت از اون روایتی که میگه 2 تا گیسوشون در یک طرف بوده این در واقع صحیح تر هست. خب این مطلب رو شما درباره کی قبول میکنید؟ آیا این یک منقبت هست برای حسن و حسین و عملا رسول الله آیا چنین کاری رو انجام داده؟ قطعا چنین کاری رو انجام نداده. رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت نشده که گوش دخترانشون رو سوراخ بکنند و گوشواره در اون در واقع نصب بکنند و آویزان بکنند، چه برسه به گوش پسرانشون، اونم که گوششون سوراخ کرد یک گوشی رو پایینش رو سوراخ بکنند و گوش دیگری قسمت بالایشون رو در واقع بیاند و سوراخ بکنند. این توهینی بیش نیست به سیدنا علی رضی الله تعالی عنه و همچنین فرزندانش حسن و حسین. و یک روایت بعدی هم واقعا روایت جالبی هست، گرچه موضوع اهانتی نیست اما ادعایی هست که در اینجا کردن. روایت 41 ادعاشون این است که لما عرج برسول الله صلی الله علیه و سلم، روایت بعدی روایت 41 هست، میگه زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به معراج برده شدند نزل بالصلاه 10 رکعات، الله متعال 10 رکعت نماز رو فرض کرد. 10 رکعت مجموع 5 وقتی رو رسول الله متعال 5 وقت رو فرض کرد، رکعتین تمام نمازها 2 رکعت بودن. فلما ولد الحسن و الحسین، زمانی که حسن و حسین به دنیا آمدند زاد رسول الله صلی الله علیه و سلم 7 رکعات شکرا لله، 7 رکعت دیگر رو رسول الله صلی الله علیه و به خاطر شکرانه این نعمت اضافه کرد. الان مجموع تعداد رکعات نماز فرضی که ما میخونیم 17 رکعت هست. این 10 رکعتش اصلی هست و 7 رکعتش هم به خاطر شکرانه نعمت ولادت حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما هست. و مطلبی دیگه که در اینجا و شیعه متاسفانه کم به این مطالب اشاره می کنند و این مطالب شاید به نفعشون نباشه، علما و مراجع شیعه اینو کمتر مطرح کردند و تاریخ رو چه بسا که منکر می شوند در این زمینه، این است که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه با طلحه ابن عبیدالله رضی الله تعالی عنه و هم فرزندانش رابطه حسنی رو داشتند. در واقع حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه یکی از افراد خانواده طلحه ابن عبیدالله بودند و خود سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه فرزندی داشتند به نام طلحه و 2 فرزند دیگر که از خود دختر طلحه بودند، یعنی حضرت حسن رضی الله تعالی عنه داماد طلحه ابن عبیدالله است. هم حضرت حسن و هم حضرت حسین هر دوتاشون دامادهای طلحه ابن عبیدالله بودند. اگر واقعا این همه جنگ در میان اونها و این همه دشمنی و عداوت در میان اونها بوده، پس این وصلت ها چرا اتفاق افتاد؟ اون وصلت هایی که مثلا بعد از این اختلافات و بعد از این درگیری ها در واقع به وجود آمده که هم حسن داماد طلحه بشود و هم سیدنا حسین رضی الله تعالی بعد از حسن برود و بازم داماد طلحه ابن عبیدالله رضی الله تعالی عنه باشه و خود حسن بیاد یکی از فرزندانش را به نام طلحه هم نامگذاری بکند. کتاب بحار الانوار جلد 44 این کتاب هست، تاریخ الامام الزکی الحسن المجتبی باب 23 هست، ذکر اولاده صلوات الله و ازواجه و عددهم و اسماءهم و طرف من اخبارهم. این باب درباره اولاد ایشون، فرزندانش و همسرانش و تعداد فرزندانشون چه اندازه بوده و همچنین نامه هایشون و یک برخی از اخبارشون. در اینجا آورده از یکی از کتابهایشون که از ارشاد اونو آورده و این اشاره کرده به شین و الف، از ارشاد مفید اینو نقل کرده. در اینجا میاد و در آخر میگوید که
و الحسین بن الحسن الملقب بالاثرم، یکی از فرزندان ایشون کسی بوده به نام حسین فرزند حسن مجتبی الملقب بالاثرم که معروف بود به اثرم. و اخوه طلحه بن الحسن، برادر دیگری ایشون داشتن به نام طلحه فرزند حسن، برادر دیگرشون بود. و اختهما، و خواهرشون، یعنی دو برادر بودند و یک خواهر، و خواهرشون فاطمه دختر حسن رضی الله تعالی عنهم. امهم، مادرشون کی بوده؟ امهم ام اسحاق بنت طلحه ابن عبیدالله التمیمی، مادر این سه نفر از فرزندان امام حسن رضی الله تعالی عنه مادرشون کسی بوده به نام ام اسحاق، و ام اسحاق دختر طلحه ابن عبیدالله تمیمی هست. این و خود همین خانم را ام اسحاق رو بعد از این که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه وفات کردند، حسین رضی الله تعالی عنه این دوباره اومدند و ازدواج کردند و این نشانه از این دارد که واقعا این دو تا خانواده با همدیگر گرچه اختلافاتی بوده، با همدیگر در واقع یک سری اختلافاتی در میانشون به وجود آمد و نظر متفاوتی رو داشتند، از نظر سیاسی چه بسا در مقابل همدیگر قرار گرفتن، اما از نظر اجتماعی و محبت قلبی که در میان اینها بوده هیچ چیزی کاسته نشده. و سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه داماد طلحه هست و یکی از فرزندانش را از خود این ام اسحاق به نام طلحه ابن عبیدالله رضی الله تعالی عنه نامگذاری کرده. بله، جزاکم الله خیر. بله بینندگان عزیز و گرامی، همونطوری که ملاحظه کردید به جای اینکه بیان فضائل و مناقب حقیقی و واقعی رو که اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دارن بیان بکنن، سعی کردن که با دروغ و با روایات دروغین توهین و اهانت بکنن. در اصل هدف فضائل نبوده، در لباس فضائل توهین ها و اهانت هایی رو برای اهل بیت نسبت دادن تا اینها رو در نزد مسلمانان از اون شأن و منزلت و اهمیت واقعی و حقیقی که داشتن بکن. به طور مثال حتی همین موضوعی که حضرت استاد شما در مورد ولادت حسن و حسین از ران فرمودید، من در بحثی که در مورد تولد این جنایتکار آدمکش امام زمان داشتم، اتفاقا همین مطلب رو در بهارالانوار در اونجا هم دیدم که در جلد 51 دوستان اگر نشون بدن، در اینجا در صفحه 18 جلد 51 جناب استاد در اینجا میگه که ابا محمد میگه که فتبسم علیه السلام، اون خادمی که داشتن گفته ما ارا بها حملا، گفته اینو حامله نمیبینم. فتبسم علیه السلام ثم قال ان معاشر الاوصیا لسنا نحمل فی البطون، ما در شکم به اصطلاح زندگی نمی کنیم، یعنی مادرانمون در شکم به ما حامله نمی شوند. و انما نحمل فی الجنوب، در بغل. حالا این بغل کجاست و این مادر بیچاره که یک فرزندی رو در بغل حامله بشه چطور راه می رفته، چطور زندگی می کرده واقعا. ولا نخرج من الارحام، و همچنین از رحم خارج نمیشیم. و انما نخرج من الفخذ الایمن، از ران راست خارج میشیم. دلیلش همینه که لاننا نور الله الذی لا یناله دانسات. یعنی اجازت بهش اضافت نمیکنه. خب آقای کلینی خودش اومده بود در اینجا در یک بابی ادعا کرده بود که فاطمه زهرا و همچنین بقیه دیگه که و علت این که فرزندان رو از ران به دنیا میارند، علتش همین است که در اینجا میگه ما نور الهی هستیم و نجاست به ما اصابت نمی کند، بدین خاطر از راه طبیعی به دنیا نمی آمد. آقای کلینی اومد در یک بابی این اشاره کرد که حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی اصلا چنین چیزی رو نداشتند، چنین عادتی رو نداشتند و عادت زنانه‌ای رو به صورت کلی نداشتند که این علت رو در اونجا پیدا بشه. بازم روایتی رو جعل کردند و گفتند که حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها حسن و حسین رو از پای راستشون در واقع به دنیا آوردن. اینا تمام نه تنها کرامت نیست، نه تنها مناقب و فضیلت نیست، بلکه جسارت هست و بی‌حرمتی هست به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم که این گونه افرادی اومدن به نام محبت اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم با حیثیت و آبرو و ناموسشون این گونه در واقع بازی کردند و ایشون رو به باد تمسخر گرفتن.
یکی دیگر از مطالبی که شیعه کوشیده که بیشتر به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم و خصوصا سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه اهانت بکنن، بحث ازدواج هایی هست که حسن رضی الله تعالی عنه انجام داده. در مورد این که حسن رضی الله تعالی عنه چه تعداد همسرانی رو داشته، یک سری روایات تاریخی وجود داره. من اینو عرض میکنم که اگر در کتاب‌های اهل سنت از این قبیل روایات چیزی وجود داشته باشه، مانند کتاب مصنف ابن ابی شیبه، یک کتاب‌های دیگر، این روایات از نظر اهل سنت و الجماعت روایات معتبری نیستند. به هیچ عنوان این روایاتی معتبر نیستند و جالب اینجا است که این فقط در روایاتی اومده در کتاب اهل سنت. برخی از این موارد ذکر شده که کتاب‌های تاریخی هستند، مانند ابن سعد مثلا ذکر کرده یا افراد دیگر. در کتب حدیث اهل سنت و الجماعت، در کتب سته اهل سنت و الجماعت شما هیچ سراغی از این در این زمینه نمی‌بینید که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه چندین همسر رو در واقع ازدواج کرده باشند. در مورد حسن رضی الله تعالی عنه روایات متعددی وجود دارد. در کتاب بحار الانوار و در کتاب اصول کافی مطالب مفصلی در این زمینه هست که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه همسران زیادی رو در واقع ازدواج کرده بودند. من جمله در کتاب فروع کافی هست که حسن رضی الله تعالی عنه همسران متعددی رو داشتند. کتاب فروع کافی هست، دوستان اینو نمایش بدن و مطالبی که در اینجا ذکر شده. فروع کافی جلد 6 و 8 هست و در این باب روایات متعددی رو آورده و ذکر کرده. و جالب اینجا هست که هر انسان عاقل و کسی که یک ذره فهمی رو دارد، وقتی که این مطالب رو بخواند پشت سر هم وقتی که اومده، میداند، یقین میکند که آقای کلینی یا واقعا چیزی نمیفهمیده، معذور بوده، خودش این روایات رو که ذکر می‌کرده نمی‌فهمیده معنیشون چی هست، یا این که یک قصد سوئی داشته نسبت به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم. در ابتدای کتاب الطلاق میاد یک بابی رو منعقد کرده به عنوان باب کراهیت طلاق زوجة الموافقه. زنی که اشکالی رو نداشته باشه، زنی که موافق هست، سازگار هست، طلاق دادنش مکروه است. در این زمینه آورده روایتی رو از رسول الله صلی الله علیه وسلم که ان الله عز وجل یبغض او یلعن كل ذواق من الرجال و کل ذواقة من النساء. هر کسی رو که دنبال لذت باشه که هر مرتبه بخواد با یک زن ازدواج بکنه، الله متعال اینو دوست نمی‌دارد یا لعنتش کرده چون این کسی رو که هر روز با یک زنی ازدواج بکنه. در روایت بعدی اومده علی ابن ابراهیم از پدرش، از ابن ابی عمر، از چندین نفر این روایت کردن. از امام جعفر صادق قال ما من شیء مما احله الله عز وجل ابغض الیه من الطلاق. چیزی مبغوض‌تر از طلاق نزد الله متعال نیست. و ان الله یبغض المطلاق ذواق. الله متعال نمیپسندد، دوست نمیدارد انسانی را که طلاق دهنده هست، یعنی خیلی زیاد طلاق میدهد. الذواق اون کسی که دنبال لذت هست، دنبال این است که از هر زنی یک لذتی را بچشد. روایت بعدی که روایت 7806 هست، در اینجا آورده از ابو عبدالله این روایت میکنن بازم قال سمعت ابی، من از پدرم این شنیدم، امام باقر یقول ان الله عز وجل یبغض کل مطلاق ذواق. الله متعال نمیپسندد یا اینکه دشمن میدارد، بدش میاد از هر کسی که مطلاق و ذواق باشه، که زنها رو در واقع طلاق میده. خب در همین روایت، در همین باب، در آخرش اومده باب دیگری هست در اینجا منعقدش کرده، باب تطلیق المرأة غیر الموافقه. باب اول این بود که زنی که سازگار نباید طلاقش بدین. باب دوم این است که با زنی که سازگار نباشه جایز هست که انسان میتونه طلاقش بده. در اینجا در روایت 7811 روایتی رو آورده، گفته از عبدالله ابن سنان عن ابی عبدالله قال ان علی قال و هو علی المنبر. علی رضی الله تعالی سر منبر در کوفه بر بالای منبر اعلام کرد لا تزوج الحسن، حسن رو ازدواج ندید و قبولش نکنید، قبول به عنوان خواستگاری وقتی که میاد زن بش ندید. فانه رجل مطلاق، این مردی هست که مطلاق هست. در صفحه قبل گفته بود هر کسی که مطلاق باشه ملعون هست، الله متعال اون لعن کرده. او یلعن کل ذواق من الرجال و کل ذواقة من النساء. در صفحه بعدش اومده این همین لفظ رو برای حسن بکار برده، فانه رجل مطلاق، که حسن مردی هست که طلاق دهنده هست، خیلی زنها را طلاق میده، زن نگهدار در واقع نیست.
در روایت بعدی اومده عن ابی عبدالله قال ان الحسن بن علی، حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهم، طلق 50 امرأة، 50 زن رو طلاق داده. عجب. 50 زن رو طلاق داده. فقام علی بالکوفه، علی بعد از آن بلند شد در کوفه. فقال یا معاشر اهل الکوفه، ای اهل کوفه، لا تنکحوا الحسن فانه رجل مطلق، که ایشونو زن ندید که ایشون کسی هست که زن نگهدار نیست. و جالب اینجا است که این روایت که روایت موثقی هم هست، در اینجا آورده که حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه در زمان سیدنا علی رضی الله تعالی عنه 50 زن رو طلاق داده بود. الان بعد از ایشون که بعد از اینکه سیدنا علی رضی الله تعالی عنه به شهادت رسیدن چند زن دیگه گرفته بوده، اونش دیگه در اینجا ذکر نشده. فقط تا زمانی که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه زنده بود در این روایت اومده که حسن رضی الله تعالی عنه 50 زن را طلاق داده بود. الان این مطلبی هست که در این کتاب در واقع ذکرش کرده در کتاب فروع کافی. من یک سری میزنم به بقیه کتاب‌هایی که در این زمینه مطالبی رو در واقع ذکر کردن از حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه. در کتاب بحار الانوار جلد 44 صفحه 143 مطلبی دیگری رو در اینجا دارد و تعداد زنهایی رو که برای ائمه در واقع ذکر کردن. در اینجا میگوید که حسن ابن علی رضی الله تعالی 64 تا زن داشتن. در اصول کافی در فروع 50 زن بودن، در اینجا آمده که 64 زن. در اینجا در جلد 44 هست بابی رو داره جمل تواریخه و احواله و حلیته و مبلغ عمره و شهادته و دفنه و فضل البکای علیه صلوات الله علیه. در ذیل روایت دوم در اینجا می وقال الكفعمی ولد علیه السلام في يوم الثلاثاء منتصف شهر رمضان سنة 3 من الهجرة وتوفي يوم الخميس سابع شهر صفر سنة 50 من الهجرة ونقش خاتمه العزة لله وكان له 15 ولدا، 15 تا فرزند داشتند ایشون. و كانت ازواجه 64، همسرانش زنهایش چند نفر بودن؟ 64 نفر. 64 تا زن داشته، عدل جواری به استثنای کنیزکانی که داشته، غیر از کنیزک ها 64 تا زن در واقع داشته. خب این یک مطلبی از در اینجا اومده و بیانش کرده. و در همین کتاب بحار الانوار در چند صفحه بعدش در صفحه 172 173 مطلب دیگری رو، همین مطلب رو که از کتاب فروع کافی بود اینجا دوباره نقل میکند و میگوید که حسن رو ازدواج ندید و قبولش نکنید که این زن نگهدار نیست. و در آخر میگوید این مطلبی رو که من قبلا هم اشاره کردم در اینجا آورده و ام اسحاق بنت طلحه ابن عبیدالله یکی از زنانش بوده که فرزندی به نام طلحه از دختر طلحه در واقع داشته. و در آخر این صفحه میاد وقال احصی زوجات الحسن فکن 70 امرأة، زنهای حسن را حساب کردن دیدند که 70 زن هست. احصی زوجات الحسن فکن 70 امرأة و 70 زن بودند. و روایت دهم در اینجا آورده دال تزوج علیه السلام 70 حرة، ایشون 70 تا زن آزاده را ازدواج کردند، 70 زن آزاده. و ادامه این روایت هم جالب هست و ملک 160 امة، 160 تا کنیز هم داشتن، 160 تا کنیز به اضافه 70 زن در واقع آزاده که این زنها را ازدواج کرده بود. و در این زمینه واقعا مطلبی جالبی رو در کتاب بحار الانوار در جلد دیگرش من دیدم کنم واقعا جای تأمل داره. در جلد 3 کتاب بحار الانوار دوستان اینو نمایش بدن، در جلد 3 کتاب بحار الانوار هست و جلد صفحه 220 هست وابسته به فوق هست، این صفحه 221 هست. روایت سوم در اینجا آورده و روی ان الحسن ابن علی علیه السلام تزوج زیادتا علی 200. روایت شده که سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه بالغ بر 200 زن گرفتند، بالغ بر 200 زن ازدواج کردند. و جالبتر این است که و ربما کان یعقد علی 4 فی عقد واحد، چه بسا ایشون اتفاق می افتاد که در یک جا در یک عقد 4 زن رو به عقد خودشون در می آوردن، یعنی در یک شب و در یک نکاح ایشون 4 تا زن رو با هم در واقع ازدواج می کردند و می گرفتند.
اینا دارن این فضایل نکته. بیان میکنن برای حسن ابن علی. قطعاً. و شما اگر نگاه بکنید این هر کسی که این روایت رو بخونه، یعنی همون رو من قبلا خوندم، یعنی مذمت طلاق رو بازم بیاد و بعد از این مثلا بیان بکنه که حضرت حسن رضی الله تعالی این همه زن داشته، هیچ یعنی به صورت کلی حسن رضی الله تعالی از دیدگاهش میفته، نه از امامتش بلکه از حیث یک انسان محترم از در واقع ساقط میشه. کسی که محترم باشه تا این اندازه در واقع دچار چنین کارهایی نمیشه. و جالب اینجا از غیر از این مثلا ما میبینیم خود این توجیهاتی که رو آوردن در اینجا کردن برای این ازدواج های سیدنا حسن رضی الله تعالی، من عرض کردم اینها هیچ کدوم صحت نداره. ایشون زنهایشون در حد عادی بوده که تمام کسانی که در این زمان بودن به همون اندازه زن داشتن، بیشتر از 4 زن جایز نیست که در یک زمان انسان داشته باشه. منتها این توجیهاتی که آوردن و اینو انجام دادن این واقعا جای تأمل داره. حتی روایتی رو آوردن ذکر کردن که سیدنا حسن رضی الله تعالی یک جای رفت برای دامادی و پیش یک فردی به نام عبدالرحمن ابن حارث. عبدالرحمن ابن حارث که یکی از شیعیان بود و دوستدار اهل بیت بود، به سیدنا حسن گفت که والله من شما رو خیلی دوست دارم، شما محبوب من هستی و دلم نمیخواد که حرف شما رو رد بکنم، اما میترسم که وقتی که به زن دادم دوباره بری دختر منو طلاق بدی، ته دلم یک چیزی علیه شما بمونه، من دوست ندارم که قلبم دلم عوض بشه نسبت به شما، تو به من یک تعهدی بکن که دختر ما رو طلاق ندی. تعهد بکن که دختر ما رو طلاق ندید. بعد این ویلش کرد، این ازدواج صورت نگرفت و حضرت حسن رضی الله برخاست و رفت و در همین وقتی که میخواست بره بیرون از اون جلسه میگفت الان این هم میخواد دخترش رو طوق گردن من بکنه. این ادبیات یک امام نیست و قطعا اینها دروغ هست و این مطلبی که عرض کردم در کتاب بحار الانوار جلد 44 هست. در اینجا فسکت الحسن، بقیه مطلبی که عرض کردم در بالای صفحه هست. فسکت الحسن و قام و خرج فسمع منه یقول، مردم ازش شنیدن وقتی که حسن بلند میشد از اون جلسه خواستگاری، ما اراد عبدالرحمن الا ان یجعل ابنته طوقا فی عنقی، ایشون میخواست که دختر خودش رو طوق بر گردن من بکنه. خب وقت کسی که به کسی دختر میده یعنی این که زندگی بکنه باش تا آخر اون نگه داره تا زمانی که مشکلی نداشته باشه طلاقش نده و این ادبیات امام در واقع نیست. در همین صفحه 169 یک مطلبی رو نقل میکنه از ابو طالب مکی در کتاب قوت القلوب، میگن انه تزوج 250 که امام 250 تا زن ازدواج کرده بودند و قد قیل 300، بعضی هم گفتند که 300 تا زن ایشون ازدواج کرده بودند. و کان علی یزجر من ذلك، حضرت علی رضی الله تعالی عنه از این ناراحت بودند که حسن این کارها رو میکند. فکان یقول فی خطبته ان الحسن مطلاق فلا تنکحوه، حسن مطلاق هست و کسی بهش زن ندهد. من در اینجا این مطلب گفتم که مورد تایید ما نیست، اما اون چیزی که درد آورتر بیشتر از همه این موارد هست این توجیه ناوجیه و احمقانه هست که در این کتاب برایش ذکر شده. اومدن سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه را واقعا این گونه هست، اگر کسی این حرفا رو بشنود و باور بکند که حسن این گونه بوده 300 تا زن داشته باشه یا حداقلش همون 50 زنی که در کتاب کلینی اومده بود، حداقل در همون 50 زنی رو ما نگاه بکنیم به اضافه 160 تا کنیزی که ایشون داشتن، خب طبیعی هست که چه وجهی و چه تصوری از حسن در ذهن انسان به وجود میاد و کسی با این وجه و با این نگاه هیچ وقت امامت سیدنا حسن رو قبول نمیکنه، حرفاش اعتبار نخواهد داشت. اما اضافه بر این که بیاند و اینو توجیه بکنند که حسن رضی الله تعالی عنه به عنوان یک فرد واقعا شهوتران، یک کسی که واقعا دنبال کامجویی از زنها بوده، این دیگه واقعا امون نه این که محبت اهل بیت باشه، نه این که نشان تشیع هست، این بالاترین نشان در واقع خوارج بودن و نسب هست که علمای شیعه در واقع داشتن. در همین کتاب بحار الانوار و همین مطلبی که در اینجا من بیان کردم در اینجا میاد و میخواست این مطلب را به یک صورتی جمع بکنه. در پاورقی شماره 2 در همین جلد 44 بحار الانوار این مطلب رو ذکر کرده که بعد آقای ابو طالب مکی مطلب رو در کتاب خودش قوت القلوب ذکر کرده و ابن شهر آشوب از اون ذکر کرده، نقلش کرده و بقیه اومدن اینو قبولش کردن، یکی از یک کسی دیگه نقل کرده تا اینکه این مطرح شده. حرف من روی 300 زن و 250 زن نیست، حرف من روی همون 50 زنی هست که در کتاب کلینی اومده. در اینجا میگه که یک توجیه میگه، توجیهش این است که امکان ندارد که سیدنا حسن رضی الله تعالی این همه زن گرفته باشه، 200 زن 250 300 تا زن گرفته باشه، این معقول نیست. چرا معقول نیست؟ علتش کجا هست و چه اشکالی رو داره؟ میگه علتش این است که فرزندان حسن رضی الله تعالی بین 15 تا 21 نفر بودن،
بیشترین فرزندی برایشون ذکر شده 21 نفر هستند، در میان 15 نفر و 21 نفر. و انما هم من 10 من ازواجه، و این فرزندان 21 فرزند از 10 تا زنش بودند. و قد سماهن اهل السیر، اهل سیر این زنها رو نام گرفتند که این فرزند مادرش کی هست و اون فرزند مادرش کی باشه. الی آخر اینها رو میارد و این توجیه میکند که اگر کسی 200 تا زن، 250 یا 300 تا زن داشته باشه، فرزندان خیلی زیادی باید داشته باشه. حداقل از هر زنی که یک فرزندی داشته باشه باید 200 300 تا فرزند در واقع سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه داشته باشه. و بعدش میگه وقتی که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه 200 300 تا فرزند نداره، به این معنی است که 200 300 تا زن نداشته. 200 300 تا اگر زن می داشت فرزندانش هم به همین اندازه زیاد میشدن. خب چرا این علتش چی هست؟ این توجیه شما از کجا کردی؟ اینجا میگه ولا يحتمل العزل منهن، و امکان نداره که امام از همه اونها در واقع جلوگیری کرده باشه که باردار نشند اونها. به چه دلیل؟ دلیل این احمقانه است که در اینجا ذکر کرده و اهانتی به سیدنا حسن رضی الله تعالی، لانه علیه السلام انما کان یتزوج شابه، ایشون میرفتن با دختران جوان ازدواج کردن، من النساء والابکار، و دختران دوشیزه و باکره رو میرفتن سراغشون، رغبتا فی مبازعتهن، به خاطر کامجویی از اونها میرفتن این کار رو میکردن. والالتذاذ من المبازعه لا يتحقق مع العزل كما لا يخفى، و کام گرفتن از زن با وجود عزل کردن این که امکان پذیر نیست، کما لا يخفى، همه میدونن این مطلب. به یک امام معصومی بیان این حرف رو بزنن، اگر همین حرف رو یک کسی دیگر میزد، فردی از بنی امیه میزد یا بنی عباس میزد یا هر کسی دیگری میزد، بهش چی میگفتن؟ یک کسی در قالب محبت و دوستی میاد به اهل بیت رسول الله، به حسن میگه که ایشون دنبال کامجویی از دختران مردم بوده و هدفشون فقط همین دختران باکره و دوشیزه بودن و عزل هم نمیکرده چون که کامجوییش کامل نمیشده. از این توهینی چه توهینی در واقع بیشتر و بالاتر باشه به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و چیزی که واقعا من در اینجا یعنی نمیدونستم بخندم یا گریه بکنم، یک توجیهی است که آقای محسن آل عصفور کرده. محسن آل عصفور که یک از علمای معاصر شیعه هست، میگه که اینها به خاطر تقیه بوده، این همه زن گرفتن به خاطر تقیه بوده، چون که مخالفین نمیدونم که این موارد رو نقل کردن، این به خاطر تقیه که چگونه تقیه بوده، والله این من نمیدونم که به چه اندازه تقیه بوده. یعنی میگه روایات تقیه هست یا اصلا زن گرفتن امام؟ خود زن گرفتنش یا این روایت نمیدونم، والله من حدش فکر کردم چگونه تقیه محسوب میشود، این من به ذهنم نمیاد. و جالبتر اینجاست که اومدن هر زنی رو که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه طلاق میداده، اومدن که یک مال و اموال خیلی زیادی بهش میداده، یا قبل از ازدواج کردنش در همین جا در همین کتاب از کشف الغمه نقل کرد انه قال تزوج الحسن بن علی علیهم السلام امرأة فارسل الیها ب100 جاریه، یک زنی رو ازدواج کرد، 100 تا کنیز رو سراغش فرستاد، مع کل جاریه 1000 درهم، هر کنیزی رو 1000 درهم دستش داد و گفتند که برید پیش اون زنی که قرار بود اون ازدواج بکنه. الان برای هر زنی که ازدواج میکردن 100 کنیز، حتی بزرگترین شاهان دنیا چون این کاری رو انجام ندادند. و قطعا من قبلا هم عرض کردم که این یک نوع بهتان هست، دروغ هست به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و به هیچ عنوان قابل توجیه نیست. و جالب اینجا هست که در میان مذهب شیعه وقتی که ما نگاه میکنیم، خود این مطلب رو من یک مطلب توضیح من بدم خدمت بینندگان عزیز، و که این مطلب دروغی هست. ببینید در خود همین کتاب، در کتاب اصول کافی میاره در اینجا که دوستان اینو نمایش بدن، در باب مولد حسن رضی الله تعالی عنه، در باب مولد حسن رضی الله تعالی عنه در اینجا میاره که ولد الحسن ابن علی فی شهر رمضان، در ماه رمضان سال فلان به دنیا آمده. و در آخر میگه که و مضى و هو ابن 47 سنه، ابن 47 سنه، زمانی که ایشون از دنیا رفتن 47 ساله بودن، زمانی که ایشون از دنیا رفتن 47 ساله بودن. الان شما توجه بکنید که انسانی در سن 47 سالگی از دنیا رفته باشه، یعنی بیشتر از تعداد آمار زنایی که داشته. در کتاب کلینی اومده که 50 زن، بقیه رو ما میگذاریم کنار، همین 50 زن رو فرض بکنیم که امام حسن رضی الله تعالی در سن 17 سالگی ازدواج کرده باشن، یعنی 20 سال 17 سال رو بذاریم کنار، میمونه 20 سال دیگه که 20 سال ایشون متوحل بودند و در واقع ازدواج کردند. در این 20 سال آیا امکان دارد که یک مسلمان 50 زن رو بگیرد و طلاق بدهد؟
عملا چنین چیزی ممکن نیست. در روایات شیعه و سنی این مطلب وجود داره. در کتاب فروع کافی هم هست که کسی که 4 تا زن داشته باشه اگر بخواد یک زنی رو طلاق بده، زن چهارمش رو طلاق داده، تا زمانی که این زن در حالت عده هست نمیتونه زن پنجم رو بگیره. 4 تا زن داره، یکی از این زنها رو طلاق میده، تا زمانی که زن چهارم در عده هست، یعنی 3 ماه بر نگذشته، نمیتونه زن پنجم را ازدواج بکنه. یعنی برای هر زنی امام حسن باید حداقل 3 ماه صبر میکردن. وقتی که یک زنی رو طلاق میدادند باید 3 ماه صبر میکردن تا اینکه زن پنجم را، زن بعدی رو در واقع بگیرند و ازدواج بکنند. خب برای هر زنی شما حساب بکنید که 3 ماه صبر بکنه، اونم 50 زن که طلاق داده میشن 150 ماه در واقع. یعنی چیزی حدود 10-12 سال باید انتظار فقط امام حسن در عده می بود. فقط این 10-12 سال میره، در 8 سال دیگه چون اصلا با عقل انسانی جور در نمیاد. اما این آقا اومده و اینو به اینجوری توجیهش کرده، نه امام حسن دنبال لذت بود و لذت نمیدونم چه جوری بود و فلان، و که امکان نداره که چنین چیزی. این تمام بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. و میبینیم کسانی رو که اومدن به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم توهین کردن در طول تاریخ، کسانی رو که مشخص هستند و جز افرادی هستند که به سیدنا حسن رضی الله تعالی توهین کردند. این افراد در مذهب شیعه جز مقربترین افراد هستند. افرادی که اومدن توهین کردن به سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه، اینها افراد برگزیده‌ای هستند و نزد شیعیان محبوب هستند. به طور مثال یکی از این افراد سفیان ابن لیلا هست. سفیان ابن لیلا که در این کتاب اسمش به این گونه در واقع ذکر شده. سفیان ابن لیلا اون کسی هست که اومد در محضر سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه و به ایشان گفت یا مذل المؤمنین، یا مذل المؤمنین، یا روایت دیگری که اومده یا مسود وجوه المؤمنین. به امام حسن گفت که چون روی ما را سیاه کردی، تو مؤمنین را به خاک ذلت نشاندی. و جالب است که این سفیان ابن ابی لیلا را امروزه شیعیان اومدن و معرفیش کردن به عنوان حواری امام حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه. کسی که به این اندازه بی‌حرمتی بکنه به امام، باز بهش بگن که این حواری بوده، جز کسانی بوده که محبان اهل بیت بوده، من نمیدونم که این با چه معیارهای این قابل قبول هست. در اینجا در این صفحه جلد 44 صفحه 24 هست، در اینجا میگه یقال له سفیان ابن لیلا. این سفیان ابن لیلا اومد و هو علی راحلتی سوار بود، فدخل علی الحسن، رفت پیش حسن و هو محتبن فی فناء داره. امام حسن رضی الله عنه در کنار خونه خودشون در یک گوشه بودند و چادری رو دور بر خودشون کشیده بودند. فقال له السلام علیک یا مذل المؤمنین. بهش گفت که ای مذل المؤمنین، ای کسی که مؤمنین را ذلیل کردی. و در پاورقی همین در اینجا آورده و مسود وجوه المؤمنین، ای کسی که مؤمنان را شما چهرهشون رو سیاه کردی، و مطالب دیگری که در اینجا آمده. و جالب اینجا است که در همین پاورقی این است میگه که و سفیان ابن یالیل در اینجا آورده و سفیان ابن ابی لیل، میگه اختلف فی اسمه بین سفیان ابن لیلا، سفیان ابن ابی لیلا، سفیان ابن یالیل علی ای عده بعض الرجالیین فی حواری الامام الحسن السبت. این جز حواری ها و یاران مخصوص امام حسن رضی الله تعالی عنه ذکرش کردن. و جالب اینجاست میگه که امام حسن بهش گفت ویلک ایها الخارجی. امام حسن که از بنابر عقیده شیعه از بواطن از قلب انسان خبر داره، وقتی که به امام حسن گفت مسود وجوه المؤمنین، امام حسن بهش گفت که ای خارجی، منو در این زمینه ملامت نکن. بهش میگه باز امام بهش میگه که ای خارجی، جز خوارج هست، باز اینا میگه جز حواریین امام بوده. در اینجا میگه وای حکای الخارجی انی رأیت اهل الکوفه الی آخر. میگه والظاهر ان الرجل کان مع محبتی لاهل البیت خصوصا الحسن السبت مع رأی الخوارج. با این که رأیش خارجی بوده، جز خوارج بوده، اما بازم جز محبان اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. و یک کسی دیگر که به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم توهین کرده به حضرت حسن رضی الله تعالی عنه که نزد شیعه محترم هست، آقای مختار ثقفی هست. مختار ثقفی که در روایت خودش اومده در همین کتاب در صفحه 44 جلد 27 اینجا اومده که زمانی که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه زخمی شدند و خود شیعیان اونو زدند و با در واقع کلنگی پای ایشون رو زخمی کردند، این مطلب رو در اینجا آورده که بمغول کان معه اصاب فخذه و شقه حتی وصل الى العزم وانتزع من يده وحمل الى المدائن. حضرت حسن را بردند به مدائن و علیها سعد بن مسعود ام المختار. سعد بن مسعود که عموی مختار هست والی مدائن بود و کان امیر المؤمنین صلوات الله علیه والله ایاها فادخل منزله.
و اینو امام حسن رو بردن در منزل سعد بن مسعود. فاشار المختار على عمه ان یوثقه که مختار به عموی خودش توصیه کرد و مشورت داد که حسن ابن علی رو دست و پاش رو بگیریم ببندیم و یسیر به الی معاویه، که بفرستیم نزد معاویه الا ان یطعمه خراج جوحا، تا اینکه خراج جوحا رو بهشون تحویل بده، سنتا 1 سال به اونها بده. الان این مختار ثقفی که این اندازه حق داشته به امام حسن رضی الله تعالی عنه که در زمانی که حسن رضی الله تعالی زخمی هست و در منزل عموی این مختار هست، این مختار میاد مشوره میده که بیایم مختار حسن رو بگیریم و تحویل معاویه بدیم تا اینکه در مقابلش خراج جوها رو به ما بده. منتها این مختار ثقفی هم نزد شیعه جز افرادی است که محبوب هستند. اون سفیان ابن لیلا یا ابی لیلا و این هم مختار ثقفی، کسانی که اهانت کردن به امام حسن رضی الله تعالی عنه، اینها جز بزرگان شیعه و جز افرادی هستند که مورد احترام شیعه امروز قرار دارند. جزاکم الله خیر. جناب استاد، یکی از کسان دیگری که همین اهانت رو کرده به سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه، بنابر روایاتی که در کتاب‌های اینا است، کسی که خیلی هم برای تخریب قبرش سر و صدا را انداختن، حجر ابن عدی که در دوستان عزیز اگر این تصویر رو نشون بدن، در کتاب دلایل الامامه در اینجا آوردن که و دخل علیه حجر ابن عدی فقال السلام علیک یا مذل المؤمنین، سلام بر تو ای ذلیل کننده مؤمنین. و هر کسی که به ائمه توهین بکنه در نزد اینها مقدس هستن، از اونها باید به نیکی یاد بکنه. ولی با وجود این باز هم میشود گفت و این ادعا را کرد که آقای کلینی و آقای مجلسی و بقیه اینها محب اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند. به قرآن اهانت میکنند، قرآن را تحریف شده میدونند، به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم این همه اهانت ها را روا داشتند، اما باز هم اینها جز بزرگان و اساطین علمی شیعه امروزه متاسفانه قرار دارند. و من حتم دارم و این یقین رو دارند که شیعیان پاکدلی که هستند و از محتویات این کتاب ها اطلاع نداشتند اونها معذور هستند، چون این اعتقادی رو درباره ائمه ندارند. اما علمای شیعه و مراجع شیعه که این روایت رو خوندن، دیدن و همیشه میبینند و اینها رو میدونند و بازم اومدند از این کتاب ها و صاحبانشون دفاع بکنند و زیرکانه به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم اهانت بکنند، عمل چنین افرادی به هیچ عنوان قابل توجیه و قابل پذیرش نیست. جزاکم الله خیر. بینندگان عزیز گرامی، با هم میان برنامه کوتاه میبینیم و دوباره برمیگردیم خدمت حضرت مولانا عبدالقدوس دهخان با ادامه بحثمون در باب الاشاره و النص علی حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما و توهین هایی که بزرگان شیعه اثناعشری، صاحبان صحیح ترین کتاب ها در نزد شیعیان و از جمله کسانی که امروز برای اونها بزرگداشت ها و کنگره هایی برگزار میکنن و از اونها به نیکی یاد میکنن، بیشترین اهانت ها رو به اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کردن. من هم اینجا یادداشت کردم روایت هایی رو که حضرت استاد میخوندن. یک روایت میگه 50 تا زن گرفته حسن، یک روایت میگه 64 تا، یک روایت میگه 70 تا، یک روایت میگه 160 تا، یک روایت میگه 200 تا، یک روایت میگه 250 تا، آخرین روایت هم که دیگه 300 تا. این به علاوه بیش از 160 تا کنیز که در یکی از روایات اومده که بیش از 160 تا کنیز داشتن و روایت دیگری که 4 تا زن رو با هم یک جا نکاح می‌کردن. این توهین ها و اهانت هایی است که به سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما هست. این روایت ها رو شما مقایسه بکنید با اون روایت هایی که ما در کتاب صحیح بخاری برای شما عزیزان نشون دادیم و روایت های دیگری هم در این مورد هست که شما خودتون میتونید به باب فضائل حسن و حسین در کتاب صحیح بخاری و در کتاب صحیح مسلم، دو تا از صحیح ترین کتاب های اهل سنت، مراجعه بکنید و این فضائل رو از اونجا بخونید. با میان برنامه در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و بعد از اون ان شاء الله برمیگردیم خدمت حضرت استاد. با ما همراه باشید. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى. آیا نور امامت شیعه کامل شده است؟
بني أحمد أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤاد. شیعه در تفسیر آیه کریمه یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم از ابوالحسن المازی روایت می کند که گفت می‌خواهند ولایت امیر مومنین را سرکوب و خاموش سازند والله متم نوره و میگوید الله امامت را که نورش می باشد کامل می گرداند. و همچنین از ابو جعفر محمد الباقر روایت می کنند که می گوید سوگند به الله که منظور از نور تا روز قیامت ائمه آل محمد می باشند. سوال اینجاست که آیا خداوند نور خیش را با نشر و گسترش اسلام کامل گرداند یا با دادن ولایت و خلافت به اهل بیت؟ تنها 2 تن از ائمه زمام خلافت را به دست گرفتند، علی و فرزندش حسن رضی الله تعالی عنهما. پس کامل گرداندن نور به وسیله 10 امام دیگر ناکام مانده است. خلافت و حکمرانی 10 نفر دیگر کجاست؟ در حالی که دین اسلام و نور الهی به نص قرآن کامل گشته است. الله متعال در سوره مائده می‌فرماید اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. امروز برای شما دینتان را کامل نمودم و نعمتم را بر شما تمام نمودم و اسلام را برای شما به عنوان دین پسندیدم. أساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا. با سلامی دوباره خدمت بینندگان عزیز و گرامی، با برنامه حجت بی حجت در خدمت شما عزیزان هستیم و باب مولود و اشاره و نص علی حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما که جناب استاد روایت های هر دو این باب رو با هم مورد بررسی قرار میدن و آنچه از توهین ها و اهانت ها در مورد سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما در کتب شیعه وجود داشت خدمت شما بزرگواران بیان کردیم. جناب استاد در جعبه این زنادقه که دشمنان اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستند دیگه چی است تا شیعیان حقجو حداقل با چهره واقعی کلینی و مجلسی آشنا بشن؟ در باب مولد حسن ابن علی صلوات الله علیهما که مناقضش کرده این باب را 6 روایت در این باب ذکر کرده که از میان این 6 روایت بنابر تحقیقی که آقای مجلسی کرده 2 روایتش صحیح هستند. روایت 4 و 5 گفته که صحیح هستند. حالا صحیح بودن اینو انشالله با هم خواهیم دید که نظر خودش در این زمینه چی هست. روایت اول مجهول، دوم مختلف فیه هست، سوم را گفته حسن هست و روایت ششم هم که ضعیف هست. روایت 4 و 5 را گفته که صحیح هستند. روایت اول این باب را در مورد تاریخ ولادتش و مسائلی که در این زمینه هست من نمیخوام بحث مطلبی رو بگم. روایت اولش که محمد ابن یحیی هست، البته اینو گفته که مجهوله، این روایت رو گفته که مجهول هست. در آخرش یک نقطه در اینجا آمده که و میگوید که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه زمانی که میخواستن از دنیا بروند و وقت احتضارش بود گریه میکردند. مردم ازش سوال کردند که حسن تو که این همه فضائل را داری، فقیل له یا ابن رسول الله تبکی و مکانک من رسول الله صلی الله علیه و سلم الذی انت به، با این جایگاهی که شما نسبت به رسول الله دارید بازم گریه میکنید؟ گفتند که نه، من و 20 مرتبه شما حج کردید، با پا پیاده به حج رفتید و قد قاسمت مالک 3 مرات، مال و ثروت خودت را 3 مرتبه تقسیم کردی، 3 مرتبه مال خودت را کاملا تقسیم کردی، با وجود این بازم شما از مرگ میترسید و گریه میکنید. گفت که نه، من از بین خاطر گریه نمیکنم، انما ابکی لخصلتین، من به 2 خاطر گریه میکنم. یکی لحول المطلع، به خاطر این که سختی ها و در واقع وحشت های روز قیامت، و فراق الاحبه، و مطلب دوم به خاطر فراق احبه که دوستان از دست اگر لطف کنن اینو نشون بدن جناب کارگردان محترم برنامه.
و مطلبی که من میخوام که امام خودش میترسه از قیامت، گریه میکنه از سختی ها و احوال روز قیامت، در صورتی که ائمه شفیع شیعه هستند و شیعیان دلشون جمع هست که این ائمه در واقع دست ما رو میگیرن به بهشت میبرند و خودشون از قیامت این همه میترسن. این یه بحثی هست که من نمیخوام وارد این بشم. اما مطلبی که در اینجا میگه وقد قاسمت مالک 3 مرات، 3 مرتبه مالت رو تقسیم کردی، حتی نعل بالنعل، حتی کفش رو هم تقسیم کردی، حتی نعل بالنعل، حتی 2 لنگه کفش رو هم شما در میان مردم تقسیم کردی. این از این روایت شاید کسی متوجه نشه که منظورش چی است، حتی نعل بالنعل. شاید کسی اینو برداشت بکنه که حتی شما کفشای خودتون که تو پایتون بوده اینم در آوردید به فقرا و مساکین هدیه دادید. اما واقعا این یک نوع اهانتی هست یا اتهام به سبک عقلی هست که در واقع به امام زدن. شما اگر به یک فقیری بیایید کفشاتون هدیه بدید، چگونه هدیه میدید؟ هر 2 تا کفش آدم هدیه میده. انسانی که یک لنگ کفش رو هدیه بده، نه برای خودش کاری کرده نه برای اون فقیر کاری رو کرده. یک لنگ کفش رو فقیر میخواد چه کار بکنه و خود این فرد امام حسن نمیدونه اون یک لنگ کفش میخواسته چه کار بکنه. این حتی نعل بالنعل، یعنی این نشون که وقتی 3 مرتبه مالشون رو تقسیم میکردن، حتی کفش های خودشون رو هم نصف میکردن. یک لنگش میدادن به فقیر و فقرا و یک لنگش خودشون در واقع نگه میداشتن. این تفسیر من نیست، خود این روایت در خود این کتاب ها، در کتاب بهار الانوار همین روایت رو آورده و در اینجا تفسیرش کرده. در واقع استاد یعنی جدا یک لنگ کفش رو بله، یک لنگ کفششون میدادن به فقیر، لنگ کفششون برای خودشون نگه میداشتن. خب این روایت در جلد 43 کتاب بهار الانوار هست، صفحه 349. در اینجا از شهاب ابن ابی عامر ان الحسن ابن علی رضی الله عنه یا علیه السلام که در اینجا آورده، قاسم الله ماله مرتين، مال خودش را، سرمایه خودش را 2 مرتبه نصف کرد، حتی تصدق به فرد نعلی، تا جایی که ایشون حتی یک لنگ کفشون هم هدیه دادن و صدقه دادن. و عن علی ابن زید ابن جدعان یا جذعان قال خرج الحسن بن علی من ماله مرتين، از مال خودش خارج شد، این همه مالش رو داد به فقرا و مساکین. و قاسم الله 3 مرات، این 2 مرتبه هر چی داشت داد به فقرا و مساکین و 3 مرتبه دیگه هر چی داشت اونها رو نصف کرد. قاسم الله 3 مرات حتی انه كان يعطي من ماله نعلا و يمسك نعلا، که ایشون یک لنگ کفششون رو میدادن به فقیر و یک لنگ کفششون برای خودشون نگه میداشتن. و یعطی خفا و یمسک خفا، و یک خفی رو یا به تعبیر امروز یک جورابی رو میدادن و یک لنگ جوراب رو یا همون خف رو برای خودشون نگه میداشتن. این الان بیان فضیلتی هست برای امام یا به عنوان مسخره این آوردن؟ والا عقل انسان در مقابل این توهین هایی که میشود و این توجیهات و این در واقع باب فضایلی هست که برای امام این گونه آورده و بیانش کرده. شاید این فقیر رو به خاطر این لنگ کفش رو میداده امام که تو کلکسیون نگرش داره یا تو خونه آویزون بکنه. شاید تو یک حراجی مثلا میفروختن یک چیزی براش می آورد، وگرنه برای استفاده کردن چون یک چیزی امکان پذیر نیست. روایت دوم من که سراغ این نمیرم، مطلب چندانی رو نداره، و همچنین روایت سوم که میگه که به امام حسن سم دادند و در کنار یکی دیگر از کنیزگانش که امام حسن نتونست این سم رو بالا بیاره و نهایتا جذب بدن شد و از دنیا رفتن و اون کنیزه که اون سم رو بالا آورد و فوت نکرد. روایت 4 و 5 که جز معجزات امام هستند، معجزاتی رو از امام حسن و سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه ذکر کرده. روایت 4 میگه که سیدنا حسن رضی الله تعالی عنه در سفری میرفتند و کنار یک درخت خرمایی که خشکیده بود نشستند. یکی از همراهانش که زبیری نام داشت یا از آل زبیر بود، از فرزندان زبیر بود و شیعه امام بود، گفت که کاش که این درخت سبز میشد و خرمایی داشت. گفت میخوای خرما داشته باشه؟ گفت بله. و امام یک دعایی کرد، دست بالا برده یک دعایی کرد، نهایتا اون درخت در واقع سرسبز شد و به بار نشست و خرماش رفتند و گرفتند. این خلاصه مطلبی از روایت 4. از این قبیل روایات و از این قبیل معجزات در کتاب‌های شیعه بسیار زیاد هست، به اندازه‌ای هست که شما یعنی اینا قابل مقایسه با معجزات رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست به هیچ عنوان. یعنی به مراتب بیشتر از معجزاتی هست که برای رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کردن و قطعا اینها همش خرافات هست، دروغ هست. و حتی آقای محسنی در کتاب مشرع بهار الانوار که در باب معجزاتش آورده و من جمله این برخی از این روایات رو آورده و خود همین روایات رو آورده در اونجا ذکر کرده، منتها با یک تفاوتی که در سندش هست. گفته تمام اینها، این روایات هیچ کدومشون معتبر و سند نیستند، روایاتی نیستند که سندشون معتبر باشه، اما اینها رو آوردند. افرادی مانند آقای کلینی و آقای مجلسی اینا رو آوردند
ذکر کردن تا اینکه اینها را به خورد عوام شیعه یا به خورد منبری ها یا روزخوان‌ها بدن تا اینکه مردم را سرگرم نگه دارن و اصل هدف را و اصل کرامت ائمه را، فضیلت و مناقب ائمه را اونها را کنار بگذارن. من به همین خاطر اگر اجازه بدید چند مورد از معجزاتی رو که در کتاب بحارالانوار ذکر کرده من ذکر میکنم که آخر برنامه هست، شاید دوستان عزیز هم یه مقداری سرحال بشن به خاطر این فکاهیات تا بگیم که معجزات هست. در جلد 43 این کتاب و این یک بابی هست، در اینجا یک بابی رو داره دوستان نمایش بدن، باب معجزات، باب 15 هست، معجزات و صلوات الله علیه که معجزات حسن هست. ابواب ما یختص بالامام الزکی سید شباب اهل الجنه الحسن ابن علی صلوات الله علیهما. در این باب معجزات در کدوم جلد فرمودید جناب؟ در جلد 43 هست. جلد 43 این مطلبی که من میخوام بگم روایت ششم این باب هست و در صفحه 326. من خلاصه‌شو بگم. میگوید که یک روزی ابو سفیان رفت در منزل سیدنا علی رضی الله تعالی عنه و فاطمه زهرا. ابو سفیان در زمانی که حسن رضی الله تعالی عنه 1 سال و چند ماه بیشتر نبود، 1 سال و من 14 شهرا، 1 سال و 2 ماهش بود، 1 سال و 2 ماهه بود سیدنا حسن که ابو سفیان رفت در مدینه و پیش حضرت علی رضی الله عنه گفت بیا برای من سفارشی بکن پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم و علی قبول نکرد سفارش بکنه. اونم در این زمان امکان نداره که ابو سفیان به مدینه رفته باشه. در زمانی که حسن 1 ساله بوده، 1 سال و 2 ماهه بوده، بعد از جنگ بدر و جنگ احد به هیچ عنوان در تاریخ ثبت نشده که ابو سفیان برود به مدینه منوره. ایشون ابو سفیان بعد از صلح حدیبیه رفتن به مدینه که در داخل مدینه رفتن، اونم در خونه علی که در اینجا اومده که در رفتن که سفارش بکنن. خب علی قبول نکرد و بعدش ابو سفیان به فاطمه گفت که فاطمه به این بچه‌ت بگو بره پیش رسول الله برای من شفاعت بکنه. به حسن که 1 سال و 2 ماهش بود، به این بچه‌تو بفرست بهش بگو که بره پیش رسول الله صلی الله علیه و آله نزد جدش برای من سفارش بکنه. مطلب از اینجا شروع می شود که والحسن یدرج بین یدیها، حسن در جلوی مادرش 4 دست پا راه می رفت و هو طفل من ابنای 14 شهرا، 1 سال و 2 ماه بود. فقال لها یا بنت محمد قولی لهذا الطفل یکلم لی جده فیسود بکلامه العرب والعجم، بشین بگو که بره پیش پدر بزرگ برای من سفارش بکنه. فاقبل الحسن، امام حسن اومد الی ابی سفیان، جلوی ابو سفیان و ضرب احدى یدیه علی انفی، با یک دستش بینی ابو سفیان را گرفت و الاخرى علی لحیتی، و با دست دیگرش ریش ابو سفیان را گرفت و بهش گفت بگو لا اله الا الله تا من برم شفاعت بکنم. حالا من توضیح نمیدم این مطالب را. فضیلت دوم یا در واقع معجزه دوم که سیدنا حسن رضی الله تعالی یک جای نشسته بودند، این از امام صادق نقل میکنن، قال بعضهم لحسن ابن علی، به حسن ابن علی گفتند که ایشون واقعا چقدر سختی های متحمل شده از معاویه. این گفتند کاش که امام حسن به جای این که این همه سختی ها رو از معاویه کشید یک دعایی میکرد علیه معاویه، خیال خودش راحت میکرد، مجاب دعا هست، خب قضیه تمام میشد. لو دعوت الله تعالی لجعل العراق شاما والشام عراقا وجعل المرأة رجلا والرجل امرأة، اگر شما دعا بکنی شام عراق میشه، عراق شام میشه، مرد زن میشه و زن مرد میشه. فقال الشامی، اون فرد شامی که در اونجا بود، و من یقدر علی ذلك، کی میتونه چنین کاری رو بکنه، مگر امکان داره؟ فقال علیه السلام این هذی الا تستحین، همین مرد شامی که در اونجا نشسته بود گفت که کی میتونه این کارها رو بشه، این کارها رو انجام بده؟ امام بهش گفت زن، من به تو میگم بلند بشو، حیا نداری جلوی مردان نشستی؟ مرد شامی نشسته در وسط جمع و به امام این حرفو میزنه کی میتونه چنین دعایی بکنه یا چنین معجزه‌ای رو بکنه؟ امام بهش میگه زن، نه مگه نگفتم بلند بشو، خجالت نمیکشی جلوی مردم نشستی؟ ان تقودی بین الرجال فوجد الرجل نفسه امرأة، این مرد بنده خدا نمیدونم به یک جای از بدنش دستی کشید، تازه متوجه شد که زن شده، اول مرد بود الان تبدیل به زن شد. ثم قال وصارت یالک رجلا، جالب اینجا بهش گفت که زنت که تو خونه نشسته اون الان مرد شده، تو خود زن شدی، زنت هم مرد شده. و تقاربک و تحمل عنها، زنت با تو هم بستری خواهد کرد و تو حامله میشی از زنت و یک فرزند خنثی و 2 جلسه هم خدا به شما میده. در ادامه آورده که و بعداً توبه کردند و اومدند پیش امام و امام دعا کرد دوباره به حالت قبلیشون برگردن. و روایت بعدی هم اومده همچنین چیزی هست. روایت 8 میگه که یه وقتی حضرت حسن رضی الله عنه امیرالمومنین رو زنده
کرده بود که میگه چند نفر اومدن پیش سیدنا علی رضی الله حسن رضی الله تعالی عنه. این روایت هست که جاء الناس الى الحسن ابن علی و قالوا ارنا من عجایب ابیک، از چیزهای عجیب و غریب پدرت به ما نشان بده. التي کان یورینا، همون گونه که امام علی شعبده بازی میکرد، معجزه داشت و چیز عجیب و غریب نشون میداد، به ما هم نشان بده. حضرت حسن رضی الله تعالی عنه پرده رو که کنارش بود، اینو پرده رو بالا زد، گفت الان نگاه بکنید. دیدند که سبحان الله امیرالمومنین اونجا نشسته، سیدنا علی رضی الله تعالی زندهش کرده، پشت پرده اینو آورده. و همچنین روایت نهم که در اینجا آورده و این مطلب را ذکر کرده که یک روز مردم به حسن گفتند که ای حسن، جد تو که رسول الله صلی الله علیه وسلم باشه، این رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یخرس کیلا، ایشون تخمین میزد با کیل. یعنی اگر بالا یک درختی خرمایی بود، ایشون تخمین میزد مثلا 10 کیل میشود، 5 کیل یا کمتر بیشتر میشود و تخمین رسول الله صلی الله علیه و دقیقاً یعنی اجرا میشد. همون تخمین رو که رسول الله گفتند، همون درخت به همون اندازه بارش بود و ثمرش. و انا گفت که فقال الحسن ان رسول الله کان یخرس کیلا، رسول الله با کیل تخمین میزد، اما من با عدد تخمین میزنم، فراتر از رسول الله صلی الله علیه وسلم. فقال معاویه تو کم فی هذه النخله، معاویه بهش گفت اگر راست میگی این درخت خرما چند دانه خرما داره؟ فقال الحسن 4000 بصره و 4 بصرات، 4004 دانه داره این درخت. و بعد از این که اومدن این حسابش کردن، دیدند که نه، یکی گم هست. و در ادامه این روایت این توضیحش اومده که وقتی که نگاه کردن 4003 دانه شد. فامر معاویه بها فصنمت و عدت، معاویه گفت که بروید اینو خرماشو ببرید، آوردند و حسابش کردن. فجاءت 4003 بصرات، 4003 شد. و بعد از این گفتن نه، امکان نداره که 4003 بشه. بعدا نگاه کردن تو دست عبدالله ابن عامر ابن کریز، یکی رو اون دست خودش پنهان کرده بود. و از این قبیل روایات و متاسفانه در این کتاب مطالب زیادی اومده. و من جمله آخرین مطلبی که من شما خیلی در واقع من دوست دارم این نیم ساعت اخیر رو به بینندگان اختصاص بدیم. بفرمایید جناب استاد. روایت پنجمی رو که در اینجا اومده، این روایت چهارم بود و روایت پنجم هم یکی از معجزاتی رو در واقع بیان کرده. روایت این است، دوستان اگر نمایش بدن اینو، میگوید که احمد ابن محمد این روایت کرده از محمد ابن یحیی، از محمد ابن حسن، یعقوب ابن یزید، از ابن ابی عمر، عن رجالی عن ابی عبدالله، که امام حسن رضی الله تعالی عنه گفتند که الله متعال 2 مدینه داره، 2 شهر دارد، یک از اونها در مشرق هست و شهر دیگر در مغرب هست. علیهما سور من حدید، که یک دیوار آهنی دارند، و علی کل واحد منهما 1000 مصرع، در هر یک از اونها یا در دیوار هر یک از اونها 1,000,000 لنگه در هست. و فیها 70,000 لغه، و در هر یک از اونها که فیهما نیست، فیها هست که در همون مدینه 70,000 لغه، 70 میلیون زبان در هر یک از این شهرها هم وجود داره. یتکلم کل لغت بخلاف لغت صاحبها، هر یک از این زبانها زبانشون با زبان مردم دیگه با زبان دیگه متفاوت هست. و انا اعرف جمیع اللغات، من تمام این زبانها رو بلد هستم، میدونم. و ما فیهما و ما بینهما و ما علیهما حجت غیری و غیر الحسین اخی، و هیچ حجتی رو بر اونها نیست مگر من و برادرم حسین که باشه. در اینجا من یادداشت کردم که اینو مدرسی صحیحش گفته در جلد 5 مرآت العقول صفحه 358 و در اونجا آورده که والقریتان جابلقا و جابلسا. و جالب است که آقای مجلسی وقتی که این مطلب رو آورده و این توضیح و با این روایت رو گفته که روایت صحیح است. بله دوستان اینو نشون بدن. این از کتاب مرآت العقول، این کتاب مرآت العقول از جلد 5 صفحه 357، الحدیث الخامس صحیح والمدینتان جابلقا و جابلسا. جالب اینجا است که بعد اومده این، شما اینو نمایش بدید دوباره که این حدیث رو اومده شرحش داده، توضیح داده که این شهر کجا هست و کجا نیست و این تحویلات رو کرده و در آخر یک اعتراف تلخی رو هم کرده. روایت رو نمیتونه که تغییر بده، نمیتونه روایت رو رد بکنه که روایت صحیح نیست، زیرا اگر این روایت رو ترک بکنه، این روایت احمد ابن محمد و محمد ابن یحیی که 2/3 کتاب اصول و کافی به صورت کلی مال محمد ابن یحیی هست، همه از بین میروند. نمیتونه روایت رو رد بکنه، گفته روایت صحیح. من تو یک اعتراف تلخی کرده در آخر همین مطلب که شما نمایش دادی، میگه که و هذه الکلمات شبیهه بالخرافات، این صحبت ها شبیه به خرافات هست.
و تصحیح النصوص و الآیات لا يحتاج الى ارتکاب هذه التکلفات و تصحیح کردن نصوص و آیات نیازی به این همه تکلفات نداره که آدم بیاد این همه تکلفات داشته باشه و اینها شبیه به خرافات هست. یعنی این روایت صحیح رو که ذکرش کرده، بقیه روایات که صحیح نیستن اونا به جای خودشون، این روایت رو که گفته صحیح است، در آخر این اعتراف را کرده که و هذه الکلمات شبیهه بالخرافات، این کلمات شبیه هستند به خرافات و نیازی نیست که انسان برای توجیه یک حدیث صحیح یه مثلا بیاد این همه توجیهات نامعقولی رو و این همه تکلفات رو در واقع داشته باشه. این نمونه هست از این مسائلی که در این باب اومده بود و همچنین در روایت ششم این باب که روایت ضعیفی هست، اونم یکی از این معجزات رو در واقع برای امام ذکر کرده که قطعا تمام اینها دروغ هستند، خرافه هستند و جعلی هستند و هیچ یک از اینها صحت نداره. اگر واقعا چیزی که جای تأمل داره اینه که این همه معجزات در میان شیعیان بوده، ائمه می اومدن این معجزات رو برای شیعیان خودشون در خونه اینها رو نشون میدادن. اگر همین معجزات خب برای مردم نمایش میداد، در ملأ عام می اومدن مثلا نمایش میدادن، در جلوی لشکر شام و معاویه می اومدن این همه معجزات رو انجام میدادند که نصف لشکر معاویه برمیگشتن و مسلمان میشدن به تعبیر اونها و به گروهشون میپیوستن. این همه معجزات در خونه بوده، در جلوی شیعیانشون بوده و واقعیت این است که تمام اینها روایات جعلی هست که اون روایات صحیح رو تحت شعاع قرار بدن، جایگاه و مکانت، فضیلت و مناقب این بزرگان را تحت شعاع قرار بدن و مردم را دیدگاهشون رو در واقع صرف نظر داشته باشند و دید مردم را منحرف بکنند از روایات صحیح، از مناقب و فضائل صحیح اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و اونها رو مشغول این همه خرافات بکنند که این خرافات از یک طرفی یک نوع اتهامی هست و اهانت‌های محترمانه هست به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و بدین گونه مردم رو از قرآن و رسول الله و اهل بیت ایشون در واقع دور نگه داشتند. بله، جزاکم الله خیر. بینندگان عزیز و گرامی، از همین لحظه شماره تلفن برنامه زیرنویس شده. عزیزان بیننده میتونن به برنامه تماس بگیرن و در رابطه با همین توهین هایی که به حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما در کتب شیعه اومده صحبت بکنم و همچنین لازم به یادآوری است که هنگامی که تماس شما عزیزان برقرار میشه لطفاً صدای تلویزیونتون رو کاملا ببندید و از طریق گوشی تلفن با ما صحبت بکنید تا بتونیم به صحبت‌های شما عزیزان گوش بدیم، همچنین وقت برنامه هم ضایع نشه. بله بیننده گرامی، سلام الله علیکم، بفرمایید. الو سلام. علیکم السلام و رحمت الله. خیر گرامی، خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ سوال داشتم. میشه خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ محمد جواد پورامین هستم از قزوین. از قزوین. بیننده گرامی، ما روایت هایی رو نشون دادیم و جناب استاد در موردش صحبت کردن که در کتب شیعه اومده در رابطه با امام حسن ابن علی علیه السلام و توهین هایی که به ایشون شده. نظر شما به عنوان یک شیعه چیه به این توهین ها؟ به عنوان یک شیعه آقای محمد جواد، بله، نظر شما در مورد... من خواهش میکنم بینندگان عزیزی که تماسشون برقرار میشه لطفاً صدای تلویزیونشون رو ببندن. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد انصاری عزیز. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. لطفاً خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من حشمت الله خافی هستم، از آلمان صحبت میکنم. برادر عزیز حشمت الله، بفرمایید برادر گرامی، در مورد موضوعاتی که مطرح شد اگر نظری دارید در خدمت شما هستیم. با عرض معذرت استاد محترم، پروگرام ندیدم، همین دقیقه تلویزیون گرفتم. فقط یک سوال داشتم، اگر این سوال مرا جواب بدین خوشحال میشیم استاد محترم. که ما در آلمان یک سلسله اختلافات در بین اهل سنت و جماعت ایجاد شده که بعضا میگویند که رفع یدین منسوخ شده امی احادیثش. فقط میخواستم باعث یک حنفی مذهب شما اگر امی
بر ما تشریح بدین که آیا این احادیث صحیح است یا خیر؟ باش. یکی رفع یدین است، یکی آمین بجر است استاد محترم، و یکی اذکار بعد از نماز فرض. اینها را میگن که نه شما اشتباه میکنین، باید است که این اعمال انجام ندین و اذکار بعد از سنت، بعد از فرض میگه بعد از سنت انجام بدین، چون ما حنفی هستیم این صحیح ترینش است. اگر شما میره بر ما باشه برادر عزیز گرامی، انشالله در آخر برنامه در مورد این جناب استاد صحبت خواهند کرد. تشکر از تماس شما. زنده باشین استاد محترم. تشکر از شما. خدا نگهدار. سلام علیکم. سلام و رحمت الله. بله سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. محمد از ایرانم. بفرمایید خودتون رو معرفی کنید. محمد از ایران. آقا محمد از ایران بفرمایید. آقا محمد بزرگوار، در مورد توهین هایی که به امام حسن ابن علی در کتب شیعه شده نظر شما چیه؟ اینا همش اشتباه خرافات. اگر امامت حق بود مولای ما ابوبکر و عمر اینها را قبول میکردن و میگذاشتن پیامبر وصیت‌نامه بنویسه، اسم اماما رو بنویسه. این اگر امامت حق می بود که این چیزا نبود که اصلا این حرفا درست نیست. حضرت عمر نگذاشته. بیننده گرامی صدای منو دارید؟ صدای منو دارید؟ بیننده گرامی صدای منو دارید؟ شما از همین شماره در برنامه آن روی سکه خانم محترمه شما تماس گرفته بودن. من نمیدونم در یک برنامه یکیتون زنگ میزنید، در برنامه یکی دیگه زنگ میزنید. نمیدونم این تناقضات و این، یعنی بیاید در رابطه با موضوع برنامه صحبت بکنید برادر گرامی. اگر علم دارید، منطق دارید در رابطه با این روایت هایی که بخاری و مسلم آورده و فضائل اهل بیت مطرح کرده و در مورد روایاتی که کافی و مجلسی آورده و این گونه توهین به اهل بیت کرده، در مورد این صحبت کنید بیننده گرامی. خب من همین گفتم که خلافت با امامت. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هستم از تهران. آقا احمد از تهران. میخواستم بگم که کامران هستم. بله تهران. بیننده گرامی، ما روایت هایی رو نشون دادیم از کتاب های کلینی و مجلسی که توهین های خیلی رکیکی بود به اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، خاصتا امام حسن. در این مورد اگر صحبت کنید. بله استاد انصاری، این اعمال دقیقاً پیروی از اهل یهود و صلیبیون. دقیقاً سالهای متمادی این فرقه این رفتار زشت و ناپسند رو به پیامبران خودشون داشتن و ظهور پیامبر گرامی ما همینطور در حق ایشون این کار رو کردن و در حق نواده‌هاشون. درست. در حال این دشمنی یهود و نصارا مدت خیلی متمادی ادامه داشته در حق پیامبر ما و امروزه هم نواده‌های اونها به اسم فرقه جدید به اسم شیعه این کار رو دارن ادامه میدن. تشکر از شما، بیشتر از این وقت نمیگیرم. تشکر از شما. تشکر برادر گرامی، خدا نگهدارت. الو. بله سلام علیکم. الو سلام. سلام و رحمت الله. الو. بله بفرمایید لطفا خودتون رو معرفی کنید. از کجا زنگ میزنید؟ علی تیموری هستم. از تهران. آقا علی بزرگوار، ما روایاتی رو نشون دادیم از کتب شیعه که توهین میکنه به امام حسن ابن علی. شما خط کردی؟ مثل که در طویله ولایت باز شده. بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام بیننده گرامی، لطفا خودتون رو معرفی کنید. از کجا زنگ میزنید؟ من محسن هستم، از مشهد تماس میگیرم. آقا محسن از مشهد. آقا محسن بزرگوار، ما روایت هایی رو نشون دادیم از کتاب کافی و کتاب بهارالانوار مجلسی که توهین هایی به امام حسن رضی الله تعالی عنه داره. اگر در این مورد صحبت کنید خوشحال میشیم. بله خواهش می‌کنم. من اول خواستم از رشادت های شما بزرگواران در سنگر وصال حق
تقدیر تشکر بکنم، دستمریزات بگم خدمتتون. بنده هدایت یافته هستم قربان. خیلی خیلی خرسند و خوشحالم از اینکه هدایت یافته هستم و عرض خدمت شما بزرگوار که خواستم بگم این اخلاق مجلسی و اخلاق کلینی است. این اخلاقی است که شما وقتی که در کنار آخوندها بزرگ بشید و مدت زیادی رو در قهوه خانه اونجا بگذرانید، بیشتر از این نمیشه از شما توقع داشت. به شما بیشتر از این چیز دیگه یاد ندادن. مجلسی که به حسن ابن علی و به علی ابن ابی طالب و به فاطمه زهرا همسر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم توهین میکنه، شما فکر میکنید که شما از اونها چیزی بهتری از این یاد میگیرید؟ من خیلی متاسفم به این دین شما، به این مذهب شما، به این فرهنگ و تمدنی که شما بهش مینازید. به تاریخ 2500 ساله شما من متاسفم. بله سلام علیکم، بفرمایید. همچنین شماره شما بعد از برنامه در شبکه زیرنویس خواهد شد و انشالله اهل سنت شما رو مورد عنایت قرار خواهند داد. منتظر باشید. بله سلام علیکم، بفرمایید. الو. بله سلام علیکم، بفرمایید بیننده گرامی. الو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ اسامه هستم، از تهران مزاحمتون میشم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت حضرت شیخ الاسلام مولانا دهقان و همچنین شیرمرد اهل سنت جناب استاد انصاری بزرگوار. سلامت باشید. استاد انصاری این شخصی که الان تماس گرفت توهین کرد، این آقای بچه موته، بچه صیغه بیش نیست. اینا اصلا نداست، اینا ناراحت نباشید. اینا بچه موتن، اینا بچه صیغه ای هستند. بعد من در مورد این عرضم خدمت چیزایی که از روافض آوردین نشون دارید، این فقط من این میتونم بگم که حضرت استاد وقتی که شیعه برمیگرده به حضرت علی پدر بزرگوار امام حسن علیه السلام توهین میکنه، میگه که علی علیه السلام بی ناموس بود، بی شهامت بود، بی جرأت بود، نتونست از ناموس خودش دفاع کنه، دیگه توهین به پسرش، دیگه توهین به حسن و حسین دیگه واسه اینا عادیه. بله. از اینا ناراحت نباشید، اینا یه مش بچه صیغه‌ای، یه مش بچه متعن. بعد سه تا سوالم داشتم، اگر اجازه بدید از حضرت استاد بپرسم. بفرمایید. سوال اولم این بود که آیا حضرت امام حسن و امام معاویه و عمر بن عبدالعزیز رضی الله تعالی عنهم اجمعین از خلفای راشدین هستن یا نه، بودن یا نبودنش رو حضرت استاد با دلیل توضیح بده. دوم این که نظرات و عقیده امامان مذاهب اربعه، امامان اهل حدیث مانند امام بخاری، امام مسلم در مورد سیدنا یزید بن معاویه و مروان بن حکم رضی الله تعالی عنهم اجمعین توضیحاتی بفرمایید که نظرات این بزرگواران چیه. سوال سوم هم این بود که آیا پوستر و مجسمه پرندگان و موجودات زنده در خانه، نصب اینها در خانه یا محل کار جایزه یا نه، اشکالی داره یا نه؟ چشم، انشالله در پایان برنامه در این مورد هم صحبت کنیم. تشکر از شما. از دست اینا ناراحت نباشید، اینا یه مش بچه صیغه‌ای، یه مش بچه ببخشید حرومزاده بیش نیستن. سلامت باشید. ناراحت نباشید. تشکر از شما. هر شما با خداست. الله حفظتون کنه. خداحافظ شما. من بارها گفتم برادر عزیز اسامه و دیگر عزیزانی که ناراحت میشن از این تماسا، باور کنید وقتی اینا به عرض ما و به ناموس ما و به ما توهین میکنن، فکر میکنید ما ناراحت میشیم؟ ما خوشحال میشیم. چرا خوشحال میشیم؟ به خاطر اینکه ما رو در کنار محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم قرار دادن. دیروز اجداد همینا، اجداد یهودی و منافق همینا، عبدالله ابن ابی ابن سلول، به همسر نازنین و طاهره و صدیقه محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم تهمت زنا زدن. امروز اینا به همسران ما و به ناموس ما توهین میکنن. یعنی این رو میرسونه که راه ما بر حق است. ما داریم در گام به گام با محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم در این راه حرکت میکنیم. اگر اینا این توهین ها رو نکنن، این اهانت ها رو نکنن، ما باید ناراحت باشیم. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بیننده گرامی بفرمایید، خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ منم زنگ میزنید. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید.
بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام. علیکم السلام و رحمت الله. شب شما بخیر. سلامت باشید. خودتون رو معرفی بفرمایید، از کجا زنگ میزنید؟ عبدالحمید هستم از کرج. آقا عبدالحمید از کرج، بفرمایید بیننده گرامی در مورد موضوع برنامه اگر مطلبی دارید میشنویم. نه من هم خواستم شما محبت کنید از سخنرانی آقای عبدالحمید اینو برای همه بینندگان شما محبت کنید که روشنفکر باشن. بعد این عایشه صدیق و ابوبکر و عمر شما محبت کنید این خری کی یعنی بله شما ببینید وقتی که به علی ابن ابی طالب همین رؤسای مذهبتون به علی ابن ابی طالب الاغ بگن، از شما ما اصلا ناراحت نمیشیم که به ام المؤمنین عایشه صدیقه و حضرت ابوبکر صدیق. حالا من این روایتش هم انشالله از کتاب خودتون نشون خواهم. آخرین تماس این برنامه و من خیلی متاسفم برای علمای شما، برای کسانی که در رأس این مذهب هستند. یک مرد با غیرت و با شهامتی وجود نداره که بیاد به این سوالات ما پاسخ بده؟ بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بفرمایید. همین کسی بود که الان فحش داده بود، الان نمیدونم که خواهرشه مادرشه یکی از ناموسش رو جلو انداخته. خیلی من متاسفم برای شما. بله سلام علیکم، بفرمایید. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا سلام علیکم. سلام علیکم، اسم من ابراهیم از کرج زنگ میزنم. آقا ابراهیم از کرج، در مورد توهین‌ها و اهانت‌هایی که به امام حسن ابن علی در کتب شیعه اومده، اگر مطلبی دارید خیلی کوتاه بفرمایید، ما 1 دقیقه بیشتر وقت نداریم برای تماس. بله خیلی ممنونم از این برنامه‌تون. من صداتون رو نمیشنوم، دارین حرف میزنید شما الان؟ انشاءالله دقت بکنید، یک دکتر مراجعه بفرمایید، گوشاتون رو علاج بکنید، بهتر متوجه میشید انشاءالله. جناب استاد بینندمون آقا حشمت الله در مورد رفع الیدین صحبت کردن. مواردی که ایشون اشاره کردن جزء مواردی هست که برخی از فقها اختلاف نظر و دیدگاه دارند بر مبنای روایاتی که به اونها رسیده و جرح و تعدیلی که در راویان و در این احادیث در واقع انجام دادند و بر اساس ترجیحی که در میان روایات وجود داره. در میان تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت رفع یدین جایز هست و همچنین آمین بالجهر هم که یعنی آمین گفتن خودش جزء سنت های نماز هست، چه بالجهر باشد یا این قطع نظر از این که آمین بالجهر باشد یا این که خفیتاً گفته باشد. پس بنابراین رفع یدین کردن در نماز به اتفاق تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت جایز هست. منتها اختلاف رو این است که بلند کردن دست بهتر هست و اولاتر هست یا بلند نکردن دست. برخی از فقهای احناف نظرش این است که بلند نکردن دست اولاتر هست، اما هیچ کسی از علمای احناف نگفته که بلند کردن دست را خلاف سنت هست یا به تعبیر این که رسول الله صلی الله علیه و آله انجام نداده باشند یا این که جایز نیست و حرام هست. بحث روی جواز و حرمت در واقع نیست، بحث اولا و عدم اولا هست. هم درباره آمین بجهر همه تمام اهل سنت و الجماعت که آمین میگن، اما برخی با آمین را با صدای بلند میگن و برخی با آمین را با صدای خفی میگن. هر دو مورد جایز هست، هر دو مورد جایز هست و در میان مذاهب اسلامی اتفاق نظر بر جوازش وجود داره. منتها احناف میگن که چون که دعا هست باید آهسته گفته بشه و بقیه مذاهب مانند امام شافعی که میفرمایند که باید با صدای بلند گفته بشه. منتها بحث روی این فقط همون اولا و عدم اولا هست، بحث جواز و عدم جوازی در اینجا هم وجود نداره. اذکار بعد از نماز که به صورت انفرادی باشه هیچ گونه بحثی در جوازش نیست، اما دعایی که به صورت دست جمعی باشه، اذکاری که به صورت دست جمعی باشه، این از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت نیست و در این زمینه تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت اتفاق نظر دارند. بله. آقای اسامه مراد از اون سوالشون این بود که آیا عمر ابن عبدالعزیز و معاویه ابن ابی سفیان
و حسن ابن علی از جمله خلفای راشدین هستن یا نیست؟ حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه و الله تعالی رضایت خودشون شامل حال ایشان بکنن، بنابر اعتقاد اهل سنت و الجماعت جز خلفای راشدین هستند. همون مدت زمانی رو که ایشون در واقع به امامت رسیدند یا به خلافت رسیدند، این فتره و این زمان جز همون زمان خلفای راشدین هست. بعد از ایشون معاویه هست و بقیه کسانی که ایشون نام بردند مانند عمر ابن عبدالعزیز جز پادشاهان بودند و جز سلاطین شمرده می شوند و خلافتشون خلافت راشده نیست، گرچه این افراد جز بهترین سلاطین و بهترین حکمرانان مسلمانان بودند، اما جزو خلفای راشدین محسوب نمی شوند به استثناء سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی. جزاکم الله خیر. شماره کسی که تویین کرده بود دوستان زیرنویس کردن دیگه، این چون ما قبلا هم اعلان کردیم کسانی که تویین میکنن شمارهشون زیرنویس میشه و مسئولیت این کارم برمیگرده بر عهده کسایی که نمیتونن یهودیت خودشون رو یا اصل نفاق خودشون رو پنهان بکنن. سوال دیگر آقای صائم این بود که آیا یزید ابن معاویه امیر المؤمنین هست؟ امیر المؤمنین به معنی که به حکومت رسیده، حاکم و فرمانروا بوده، چون که بقیه مسلمانان مؤمن هستند. اون امیر مسلمانان بود، بله، جزو یکی از افرادی هست، حکمرانانی هست که امیر مؤمنان در زمان خودشون بودند، غیر از ایشون در واقع حکومت دیگری و خلافت دیگری وجود نداشته. اما در مورد عقیده اهل سنت و الجماعت ائمه حدیث در مورد یزید ابن معاویه اون چیزی هست که علامه ابن تیمیه رحمت الله علیه دربارش میگوید که لا نحبه ولا نسبه، ما یزید ابن معاویه رو نه دوستش داریم و نه دشنامش میدیم. دوستش نداریم به خاطر کارهایی که انجام شد در زمان حکومت ایشون، مانند شهادت سیدنا حسین رضی الله تعالی ولو این که راضی نباشه، اما عملا ایشون اقدامی رو علیه قاتلین انجام نداد، به این خاطر ما ایشون رو دوست نداریم و همچنین دشنام نمیدیم، زیرا که مذهب ما و دیدگاه ما دشنام دادن به هیچ کسی نیست. بله. پوستر پرندگان در خانه چیزی که در حد اسباب بازی بچه ها باشد که بچه ها با آن بازی بکنند اشکال نداره، اما چیزی که یک نوع حرمتی داشته باشه، احترامی داشته باشه، نصب بکنند، این جزء خلاف موارد شرعی هست و جزء همون مورد لعنی قرار میگیره که رسول الله صلی الله علیه و آله شمردند، یا این که فرشتگان رحمت در خانه‌ای که در آن تصاویر باشه وارد نمیشن، جز این در واقع قسم محسوب میشود و جایز نیست. بله. جزاکم الله خیر. سوالی من دارم استاد در رابطه با بعضی از این تماسایی که دوستان گرفتن. عزیزان بیننده اگر به این مطالب توجه بکنن، من فقط سریعا صفحات رو ذکر میکنم دوستان عزیز. این جلد 43 بهارالانوار است، صفحه 60. در اینجا سیدنا علی رضی الله تعالی عنه به عنوان یک کچل شکم گنده معرفی میشه در روایت 11 این باب، در اینجا که شکم گنده، دست و پا دراز و به اصطلاح چشای گنده و یعنی شکل و شمایل کلش مثل بعیر مانند حیوانات بوده، دهنش همیشه باز بوده، همیشه میخندیده، ضاحک السن لا مال له اجمال یمن. البته این به اصطلاح صفاتی است که از زبان فاطمه رضی الله تعالی عنها در اینجا روایت کردن در صفحه 60 جلد 43 بهارالانوار. همچنین در روایت دیگری در همین کتاب بهارالانوار اینو نگاه بکنید، در صفحه 66 در اینجا در مورد دابت الارض، حیوانی که در زمین در آخر الزمان خواهد آمد، میگویند که این علی ابن ابی طالب است که همان چارپایی است که در آخر الزمان میآید. در این صفحه 66 جلد 53 چندین روایت، 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 روایت در اینجا آورده که ثابت بکنه که علی رضی الله تعالی عنه چارپایی است که در آخر الزمان میآید. روایتی که حضرت استاد در برنامه ذکر کردن که علی در روی منبر خصوصیت اماکن حساس بدن زنهای کوفه را بیان میکرد، در بهارالانوار صفحه 163 در کتاب تاریخ امیرالمومنین در اینجا ذکر میکنه و در صفحه 164 و در صفحه 165 این مطالب در اینجا آمده. و در روایت دیگری که حالا روایت ها زیاد است، در این روایت از کتاب تفسیر
قمی در اینجا میگه که الله سبحانه و تعالی اون پشه رو که مثال میزنه، اون پشه امیر المؤمنین است، فما فوقها رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. و آخرین روایت رو هم من اینجا دوست دارم که عزیزانمون ببینن که حضرت علی رضی الله تعالی عنه رو در این روایت، در روایت الاختصاص از ابی جعفر روایت میکنه که به جابر میگه یا جابر، آیا حماری رو میخوایی که، آیا الاغی رو میخوایی که تو رو از مشرق به مغرب در یک روز ببره؟ میگه گفتم که جعلت فداک یا ابا جعفر و ان لی هذا، فدات بشم ابو جعفر، از کجا این وجود دارین؟ گفت که ابو جعفر ذالک امیر المؤمنین، این امیر المؤمنین است، یعنی کی؟ علی ابن ابی طالب. من تشکر میکنم از تک تک شما عزیزان. امیدوارم که الله سبحانه و تعالی به کسانی که هنوز هم پرده ای از جهل و نفاق چشماشون رو گرفته هدایت نصیب بکنه. ازت استاد سخن پایانی فقط در چند ثانیه، چون دوستان اصرار میکنن که وقتی برنامه پایان رسید. فقط یعنی هدف بیان حقیقت بود و اون حقیقتی که بیان شد متاسفانه کسی تا حالا جوابگو نبوده و اون چیزی که حق و حقیقت هست جواب نداره. انسانهایی که با ایمان هستند، انسانهایی که دنبال حق و حقیقت هستند، وقتی حقیقت برایشون روشن میشود قطعا اون میپذیرند. اما اونهایی که اهل عناد و جهالت هستند، عملکردشون همین چیزی هست که ما امروزه از بسیاری از افرادی که خودشون رو به مذهب ائمه چسباندند و منتسب میکنند در واقع از اونها شاهد هستیم و این تفاوتی هست در میان اهل سنت و الجماعت و در میان روافضی که امروزه وجود دارد. جزاکم الله خیر و تشکر میکنم از تک تک شما عزیزان که تا این لحظه بیننده برنامه ما بودید. الله یار و نگهدارتان باد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.